دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. باشه گلی خانم جون، هرچی شما بگی، ولی امروز و فردا رو بیخیال شو، بذاری کم استراحت کنم. بعدش در خدمتتم. به خدا این روزای آخر سالی کارگاه خیلی شلوغ بلوغ بود. خیلی اذیت شدیم. خسته نباشی دیارا خانم. اون روزا که ذوق می‌کردی سرکارگر شدی، باید فکر اینجاش هم می‌کردی دیگه. با این حرف گلی یاد روزی افتادم که از کارگاه آقا ابراهیمی زده بودم بیرون و حس می‌کردم دنیا به آخر رسیده و دست تنها نمیتونم هیچ کاری از پیش ببرم. اما انگار خواست خدا بود که با توبا خانم و شوهرش همسایه در بیام و میتونم تو کارگاهشون مشغول بشم. غرق خاطرات روزی بودم که توبا خانم جلوی چشم همه کارگرها ازم قدردانی کرد و گفت از امروز دیارا سرکارگره. اون روز دقیقاً رو ابرا سیر می‌کردم. کم سختی نکشیده بودم تو این سالها واسه زندگی پر از آرامش امروزمون. صدای زنگ در حیاط که بلند شد، شوکه برگشتم طرف گلی. وا، کیه روز عیدی؟ امید بی توجه به سوال من ذوق زده دوید و رفت سمت در حیاط. گلی با چشم و ابرو به سفره ناهار اشاره کرد. والا هر کی هم هست انگار مادر زنش خیلی دوستش داره. صدای بلند امید که میخواست به همون خبر بده مهمون کیه توجه همو جلب کرد. عمو مصطفی اومده. گلی گل از گلش شکفت و با خنده گفت چقدرم که مادر زنش دوستش داره. همون جور که سعی میکردم بساط سفره رو مرتب کنم، نگاه چپ چپی نثار گلی کردم. پاشو دختر، ول کن اینا رو، پاشو بریم استقبالش، سال جدیده. ایشالله که شما دوتا هم آدم بشین و یه فکری به حال زندگیتون کنین. پشت بند گلی از اتاق زدم بیرون و دستی به پیراهنم کشیدم. مصطفی داشت هدیه هایی که واسه بچه ها خریده بود و به امید نشون میداد. یه پیراهن نوی سفید پوشیده بود با کت مشکی و شلوار پاچه گشاد. به قول گلی تیپش فقط یک کراوات قرمز کم داشت تا بشه عین تازه دومادا. دیگه تو این چند سال اونقدر رفته بود و اومده بود که بچه‌ها به عنوان همکار من میشناختنش و حسابی باهاش اخت شده بودن. سینی چای نبات رو جلوی مصطفی گرفتم که گلی مثل همیشه رو بهش گفت آقا مصطفی، پس چطور شد نرفتید؟ مصطفی استکان چایی رو که از توی سینی برداشته بود روی زمین گذاشت. والا یه سری کار مهم دارم اینجا که موندم به سرانجام برسونمشون. موقع گفتن این حرف یه جور کاملا محسوسی به من نگاه میکرد. خجالت زده خودم رو جمع و جور کردم که گلی با خنده لب زد. ایشالله که خیره. آره گلی خانم، خیره. بچه‌ها، حالا که دیگه ناهارتونم خوردید بیاد که میخوام عیدیاتون رو بهتون بدم. امید و بهار ذوق زده فاصله‌شون رو با مصطفی کمتر کردن. اما سام از جاش تکون نخورد. اون روزا سام 12-13 سالش میشد و حسابی تو دک و پوز مرد خونه شدن بود و وقتایی که مصطفی می اومد زیاد روی خوش نشون نمیداد. چند باریم صدای جر و بحثش رو با گلی شنیده بودم که میگفت دوست نداره یه مرد جوون و نامحرم پا تو خونش بذاره. گلی میگفت این اخلاقاش با آقام رفته، وگرنه سعید خدا بیامرز از این اخلاقای خرکی نداشته. مصطفی یه عروسک بزرگ واسه بهار آورده بود و یه توپ چلتیکه فوتبال واسه امید. با لبخند به سوق بچه‌ها نگاه می‌کردم که مصطفی از توی پاکت یه جفت کتونی مردونه کشید بیرون. اینم واسه آقا سام. ولی عیدی آقا سام از همه بهتره، چون یه خبر خیلی خوب واسش دارم. علاوه بر سام هممون کنجکاو شدیم و زور زدیم به مصطفی. یه کار خوب تو کارگاه واسش ردیف کردم که میتونه بعد از بسته شدن مدرسه ها مشغول به کار بشه. با صدای جیغ خوشحالی سام چشمم رو هم فشار دادم. اونقدر خوشحال بود که با خوشحالی اون امید و بهارم جیغ میزدن. آقا مصطفی، خیلی لطف کردین، ولی کی گفته سامی نیاز به کار داره؟ با حرف گلی که یه تهرگه هایی از عصبانیت توش موج میزد بچه ها یهو ساکت شدن. گلی خانم، سام دیگه حسابی بزرگ شده. حق بدین که بخواد کار کنه و کمک خرج شما باشه. این که ناراحتی نداره. تازه باید خدا رو شکر کنید که یه همچین بچه صالحی بهتون داده. سام مظلوم زور زده بود به مادرش. مامان تو رو خدا، هیچ میدونی چقدر دنبال کار گشتم؟ 100 دفعه بعد از مدرسه رفتم پی کار، ولی نبود که نبود. حالا که عمو مصطفی جورش کرده تو دیگه نیار. لحن سام اونقدر مظلوم و با عرض و ناله بود که گلی خندید. ببین چه ننه من غریبم بازی در میاره ها. باشه،
ولی حق نداری دستتو بذاری کنار. گفته باشم. سام کف دستشو کوبید به هم. ممنون گلی خانم جون. اهالی محل گلی رو اینجوری صدا می‌کردن. از همون 7 سال پیش که از خونه آنو نقل مکان کردیم به این محل، گلی با چرب زبونیاش و مهارتش تو خیاطی حسابی خودشو تو دل اهالی محل جا کرده بود و حالا دیگه همه حسابی میشناختنش. خب خدا رو شکر که مشکل سامم حل شد. اینم خدمت شما گلی خانم. عیدتونم مبارک باشه. نگاهی به کیف دستی چرم کوچیکی که مصطفی به دست گلی بود انداختم که یهو با صداش نگاه از کیف برداشتم. دیار خانم، اگه میشه یه چند دقیقه توی حیاط وقتتون رو بدین به من. خجالت زده جلوی چشمای بچه‌ها همراه مصطفی از اتاق بیرون زدم. ببخشید که معذبت کردم خانوما. میدونم خوشت نمیاد جلو چشم بچه‌ها اینجوری بشه. ولی خب مجبور شدم. همینجور که تموم حواسم پی پنجره اتاق بود لب زدم. عیبی نداره. دیگه کاریه که شده. حالا مشکل چیه که نتونستی چند روز صبر کنی تا بیام کارگاه؟ مصطفی بی خیال نشست روی پله‌های ایوون. حاجی داره میاد تبریز. اخمامو کشیدم تو هم و کنجکاو نگاش کردم. خب چه ربطی به من داره؟ میخواد بیاد با تو حرف بزنه. انگار یکی یه پارچه آب یخ خالی کرد رو سرم. مصطفی، من بهت گفته بودم که نمیتونم این کارو بکنم. همون 7 سال پیش که گلی حرف دل منو گذاشت کف دستت و باعث شد برگردی، بهت گفتم مشکل دارم و نمیتونم باهات ازدواج کنم. نگفتم؟ اصلا گذشته از اون. هاش خانومو میخوای چی کار کنی؟ هیچ میدونی چقدر از من بدش میاد؟ یادت رفته وقتی فهمید پسرش خاطرخواه یه زن بیوه، اونم با 2 بچه شده، اومد دم خونم و چه قشقرقی به پا کرد؟ مصطفی کلافه و عصبی چنگی به موهای براقش زد و نفسشو پرهرس بیرون داد و از سر جاش پا شد و روبروم ایستاد. دیارا جان، آروم باش. چرا اینقدر داد میزنی؟ میدونم دلت پره. میدونم از دستش ناراحتی. ولی به اندازه کافی تقاص پس داده. همین که چند ساله دور از یه دونه پسرش زندگی میکنه واسش کافیه. حالا دیگه فهمیده کارش غلط بوده چون خودش با حاجی گفته بریم خواستگاری. نمیدونم چرا نمیتونستم حرفای مصطفی رو باور کنم. اون هاش خانومی که من میشناختم و دیده بودم بعید بود به این راحتی یا کوتاه بیاد. تو تمام این سالها حسرت دومات شدن مصطفی رو به دلش نگه داشته بود، اما از مواضعش کوتاه نیومده بود. سری تکون دادم و گفتم مصطفی، حالا اصلا هاش خانوم هیچ. مشکل اصلی ما اسم جمال تو سجلمه. اونو میخوای چی کار کنی؟ رنگ نگاه مصطفی رنگ غم گرفت و مهربون لبخند زد. حاجی قول داده خودش حلش کنه. خسته و کلافه نشستم روی پله و سرمو میونه دستام گرفتم. نمیدونم به خدا مصطفی، هیچی نمیدونم. خستم از این وضعیت. خودم کم سختی کشیدم تو این چند سال. عذاب وجدان زندگی تو هم شده عین خوره و افتاده به جونم. به خدا عذاب میکشم میبینم این همه سال به هوای من موندی. به خدا که هاش خانم حق داره متنفر باشه ازم. مصطفی 2 زانو رو بروم نشست و اون نگاه عاشقانه‌شو دوخت به چشمام و دستشو زیر جونم گذاشت. دیارا خانم، آخه من قربون اون دلت بشم. مگه تو منو مجبور کردی که الان عذاب وجدان داری؟ من خودم خواستم. این دل لامصبم خواست و نذاش که برم. اون وقت تو واسه چی عذاب وجدان داری؟ خجالت زده سرمو عقب کشیدم. نه، من که نمیگم من مجبورت کردم. ولی خب به خاطر من موندی دیگه. به خدا که هاش خانم حق داره نفرینم کنه. امسالم که به خاطر اومدن حاجی نرفتی. شروع کرد به خندیدن و همونجا با رخت و لباسای نوش روی زمین نشست. و در حالی که با انگشت اشارهش به سمت چپ سینه‌اش اشاره می‌کرد گفت: بی خودی نیست که این دل لامصب اینجوری خاطرخواد شده. از بس که خانومی، از بس که مهربونی. بابا نمیخواد غصه هاش خانومو بخوری. بذار حاجی بیاد مشکلمون حل بشه، 2 تایی میریم دستبوسش. مگه میتونه تو رو پس بزنه؟ اصلا کی دلش میاد همچین عروس دستگالی رو پس بزنه؟ با اینکه قاعدتاً با این حرفاش باید کیلو کیلو قند آب میشد توی دلم، اما همونجور با لب و لوچه آویزون نگاش کردم. چون هیچ امیدی با آیندمون نداشتم. هاش خانم یه طرف ماجرا بود، جمال یه طرف دیگه. با اون چشمای مهربونش چشمک حوالم کرد. اینجوری نگام نکن خانوما. بله رو بده تا خبر بدم حاجی بیاد. تو که بهتر از من میدونی. این حاجی مرتضی ما همه نوع گرهی به دستش باز شده. انشالله اینم حل میکنه. اون وقت دلم میخواد ببینم بهونه بعدی عروس خانومم چیه. والا به خدا فرهاد کوهکنم تو این همه سال کم می آورد. نمی آورد.
از لحن بامزه‌ای که این حرف زدن داشت خندم گرفت. آخه چشماشو مظلوم کرده بود و مثل پسر بچه هایی که برای به دست آوردن اسباب بازی مورد علاقه‌شون میخوان احساسات مادرشون رو قلقلک بدن، همون کارو کرده بود. خندمو که دید گفت آب باریکلا، حالا شد. این خنده نشونه جواب مثبته. خجالت زده لبخندمو جمع کردم که گفت خیلی خوب، من جوابمو گرفتم عروس خانم. پس بذار حالا شیرینیمو بهت بدم. مشتاقانه زل زدم به دستش که آروم رفت سمت جیب کتش و یه جعبه ازش کشید بیرون. یه انگشتر طلای خوشتراش که حسابی سنگین بود. بفرمایید، اینم عیدی و شیرینی بله دیار خانم به ما. سال هاست که دلم میخواسته جای اون انگشتر عقیق توی انگشتت اینو بندازی. با این حرفش فهمیدم که سال هاست این انگشتر رو به عشق چنین روزی خریده و چقدر از فکر کردم به این موضوع دوباره دچار عذاب وجدان شدم. اما نگاهم سر خورد روی انگشتر یادگاری احمد توی دستم و همونجا خیره موند. درسته که عشق مصطفی ذره ذره توی جونم نشسته بود و خیلی دوستش داشتم، ولی من هنوزم احمدم رو میپرستیدم و حاضر نبودم هیچ جور تنها یادگارش رو از دستم در بیارم. لبای خوش شدم و با زبونم تر کردم و سعی کردم لحن حرف زدنم جوری باشه که به دل نگیره و گفتم اما این انگشتر یادگار احمده. اما با این حرفم و دیدن اون صورت پکر شده مصطفی متوجه شدم که نتونستم لحن درستی داشته باشم. با اخمای درهم انگشتر رو برگردون تو جیبش و از روی زمین پا شد و همونجوری که گرد و خاک پشتش رو میتکون لب زد. پس بگو دیار خانم، عشق یار قدیمی هنوزم تو دلت خونه داره. اسم و سجل و حاج خانومم همش بهون است. تا خواستم دهن باز کنم دستشو تو هوا تکون داد. نمیخواد چیزی بگی. من خودم تا ته خط رفتم. حقم داری. میفهممت. حسی که من به تو دارم تو به احمد داشتی و داری. عیبی هم نداره. اونقدر لحنش دلخور و ناراحت بود که شک نداشتم میره و پشت سرشو نگاه نمیکنه. واسه همین بغض نشست تو گلوم. اما طبق معمول هر چی فکر میکردم هیچ حرفی به ذهنم نمیرسید تا بتونم گندی رو که زده بودم جمع کنم. حق مصطفی، کسی که عاشقانه این همه سال به پام نشسته بود، اصلا این نبود. عقب رفت سمت در حیاط. من دیگه باید برم. خدا نگهدار. در حیاط که با صدای بدی به هم کوبیده شد، ماتم زده نشستم روی پله های ایوون و یاد 7 سال پیش افتادم که تو همین حیاط دست رد به سینه‌اش زدم و واسه همیشه ازم خداحافظی کرد. یاد حرفای گلی که چقدر دستم انداخت واسه خاطر اشکایی که پشت سر مصطفی ریختم. ولی فردای اون روز وقتی مصطفی رو دم در کارگاه آقا ابراهیمی دیدم، یادم قلبم از جا کنده شد. اولش خیال کردم خدا صدامو شنیده و به دلش انداخته که برگرده، ولی بعد از زبون خودش شنیدم که گلی رفته دم خونه آنا و باهاش حرف زده و از احساس من بهش گفته. اون لحظه دلم میخواستم این دهن باز کنه و واسه همیشه برم توش. هنوزم صورت شیطون و لحن با نمکش جلوی چشمامه که میگفت کلاغا واسم خبر آوردن اونی که دیروز دست رد به سینم زده پشت سرم حسابی بلوا به پا کرده. تا تونسته آپوره گرفته و التماس کرده که برگردم. اون لحظه اگه گلی دم دستم بود قطعاً تک تک گیساشو میکندم و میذاشتم کف دستش. گرچه بعدها تا همین امروز ممنونش بودم که جای من حرف دلمو به مصطفی زده بود. اگه به خودم بود که میخواستم تا آخر عمر سکوت کنم و چیزی نگم که یه وقت با احمد عهد نشکسته باشم. با یادآوری خاطرات اون روز یه لبخند نشست رو لبم و پاک فراموش کردم که دوباره با ندونم کاریام چطور اونو از خودم روندنی که دیگه نمیدونستم بازگشتی داره یا نه. کسی که 7 سال تموم پای من نشسته بود و به همین راحتی از خودم رونده بودم. اون وقت اینجا نشسته بودم و لبخند به لب داشتم. خدایا، من چرا همیشه گند میزدم به زندگی؟ این چه کاری بود که کرده بودم؟ در حالی که غم رو دلم نشسته بود و ترس و اضطراب افتاده بود به جونم، گلی از پشت سر گفت: هی دختر، جنی شدی؟ چرا تنها نشستی اینجا میخندی؟ خدایا توبه. پس مصطفی کجاست؟ دست باچه لبخندم و جمع کردم و نگاش کردم. وسط ایوون ایستاده بود و با یه ظرف میوه تو دستش زور زده بود بهم. با ترسا به دهنم و قورت دادم. کار داشت رفت. گلی مشکوک چشماشو تنگ کرد و با یه لحن تهدیدآمیزی گفت: باز چی کار کردی که خداحافظی نکرده ول کرد رفت؟ هان؟ وای به حال دختر.
وای به حالت اگه باز دست گل به آب داده باشی. به خدا که آخرش پسر شاخ شمشاد حاجی رو میپرونی بره. ببین کی گفتم. این خط، این نشون. این همه سالم اگه من نبودم معلوم نبود چه گندی میزدی. تو اصلا چته دختر؟ احمد خدا بیامرز که سالها زیر خروار خاک خوابیده. به خدا که اونم راضی نیست اینطور زندگی کنی. آخه مگه تو چند سالته؟ هر سری یه قراقمیشی میای. معلوم نیست پسره رو چیکار میکنی که میذاره بی خداحافظی میره. گلی نشنیده داشت این حرفا رو بهم میزد. میدونستم اگر ماجرای انگشتر و گندی که زده بودم و بفهمه آتیشم میزنه. واسه همینم ترجیح دادم سکوت کنم و هیچی نگم. کاری نکردم که گلی. خودش کار داشت رفت. فقط گفت حاجی میخواد بیاد دیدنمون. گلی یه لبخند گل و گشاد نشون روی لباشو با یه ژست با مزه 4 زانو نشست روی ایوون. وای دختر. نگو. یعنی بالاخره اون روز رسید. روزی که حاجی بخواد بیاد و تو رو از من خواستگاری کنه. وای خدا. به زور خندم و کنترل کردم و شونه‌هامو بالا انداختم. نمیدونم. خودش که میگفت حاجی یه راه حلی واسه اسم تو سجلم داره. حالا اول بیان خواستگاری ببینن اصلا من دختر بهشون میدم یا نه. والا من یکی که اصلا از ننه این پسر خوشم نمیاد. از اینکه اینقدر عمیق تو نقش مادر عروس فرو رفته بود خندم گرفت که عصبی یه دونه پرتقال پرت کرد طرفم. رو آب بخندی بچه. مگه دروغ میگم؟ والا یادم نرفته هنوز که چجوری حمله کرد به خونم. آخه مگه از جون بچم سیر شدم بدمش دست اون هنده جگرخوار. با یادآوری روزی که حاج خانم اومده بود دم در خونه، لبخند کمجون روی لبم محو شد. گلی حق داشت ازش کینه به دل بگیره. آخه واسه کار حاج خانم و داد و هواری که تو محل را انداخت تا مدت‌ها رومون نمیشد تو روی در و همسایه نگاه کنیم. درست 4 روز بعد از اینکه من و مصطفی از احساساتمون به هم حرف زدیم، حاج خانم اومد دم خونه. درست یادمه همون روزی که مصطفی رفت، گلی همه چیزو از زیر زبونم کشید و فهمید که ماجرای سوزونده شدن کاباره به گوش مصطفی رسیده و حسابی از اینکه پیداش کنم واهمه داشت. آب دهنمو با ترس خورد دادم و چادرمو از روی چوب رختی کشیدم. گل این مجسمه تو راه رو خوش شده بود. با دست پسش زدم و رفتم تو حیاط. شناخت صدای حاج خانم با اون لهجه غلیظ در حالی که داشت بد و بیراه نثارم میکرد اصلا کار سختی نبود. جای اینکه از شنیدن صداش اما ناراحت بشم، خیالم از اینکه نیومدن سراغ گلی تخت شده بود و نفس راحتی کشیدم. گلی با شنیدن صداش زودتر از من قدم برداشت و در حیاطو بی هوا باز کرد. حاج خانم که از یهویی باز شدن در شوکه شده بود، سکندری خورد وسط حیاط. قلبم تون تون میزد و با ترس فاصله‌مو با گلی کمتر کردم. حاج خانم اما خیلی زود خودش رو جمع جور کرد و چادرش رو کشید جلو و دوباره شروع کرد به داد و بیداد. هی زنی که یه هر جایی. خیال کردی پسر منم مثل خودت 20 صاحبه؟ هان؟ خیال کردی با 4 تا اشوه و غمزه خر میشه؟ بچه من شیر پاک خورده است. سر سفره ننه آقاش بزرگ شده. لقمه ی حلال گذاشته تو دهنش. اونقدر مرده که تا دیده دلش داره میلرزه اومده و به من گفته تا مبادا خدای نکرده نگاهش هم بلغزه. ولی کور خوندی دختر. فکر کردی من میذارم تو بشی عروس حاجی؟ یه زن بیوه با 2 تا بچه شیرخواره؟ خوبه والا. هر کی دیگه جای تو بود روش نمیشد سرشو بالا کنه. اون وقت ایستادی اینجا بر منو نگاه میکنی؟ حاج خانم منو بسته بود به رگبار حرفای ناجورو. من تمام حواسم پی در حیاتی بود که باز مونده بود و همسایه هایی که سرک میکشیدن تو حیاطو پش پش میکردن. هنوز اون روزو لحظه به لحظه‌شو خوب تو خاطر دارم. چند دقیقه طول کشید تا گلی به خودش بیاد. همون جور که بازوی حاج خانمو تو چنگش گرفته بود کشوندش سمت در. بیا برو بیرون پیرزن. ایشالله خدا روزی تو جای دیگه حواله کنه. از خدات هم باشه خدا همچین عروسی قسمتت کنه. والا چی کم داره مگه؟ از سرت هم زیادیه. یالا برو بیرون اگه خیلی هنر داری جلو پسرتو بگیر. مگه ما فرستادیم پیش؟ اگه اون دل و تیم باخته به ما چه ربطی داره؟ وقتی گلی به زور بیرونش کرد حس کردم پاهام جون نداره و همونجا وسط حیاط آوار شدم و شروع کردم به گریه کردن. گلی عصبی بغلم کرد. اوف، خدا بگم چی کارش نکنه. این گار از دماغ فیل افتاده. بس دیگه تو هم آبغوره گرفتن نداره. ما که میدونستیم اینجوری میشه. پس دردت چیه که گریه میکنی؟ اشکامو با حرص پس زدم. دردم اینه که آبرومونو تو محل برد. هنوز 4 روز نیست که اسباب کشی کردیم. ندیدی چطور نگامون میکردن؟ گلی عصبی هولم داد کنار. جمع کن خودتو خرس گنده. گفتم شاید حرفای حاج خانم آتیشت زده. این مردم که همش دنبال حرفن.
4 روز میشیم نقل محفلشون، بعدم نوبت یه بدبخت دیگه است. اون وقتا نشستی قصه چیو میخوری؟ اون روز اگه گلی نبود نمیدونستم باید چجوری از خودم دفاع کنم. گلی عین همیشه شد سپر بلای منو، نذاش حتی یه تار مو از سرم کم بشه. جوری که مطمئن بودم اگه گلی نبود حاج خانم زندم نمیذاشت. همون زمان به لطف دهن لقیای گلی مصطفی از کار مادرش با خبر شد و من دیگه هیچ وقت هیچ اثری ازش ندیدم و اون آخرین برخورد من و حاج خانم بود. ولی خود مصطفی وقتی ساکن تبریز شد واسم تعریف کرد که ماها با مادرش سر جنگ داشته و حتی حاجی هم چندان با این وصلت موافق نبوده، اما نه به حد حاج خانم. آه عمیقی کشیدم تا بغض سنگینی که با یادآوری خاطرات 7 سال پیش نشسته روی گلوم رو کنار بزنم. چته حالا اینقدر آه میکشی؟ من که میدونم یه گندی زدی، بعدن صداش در میاد. فکر کردی میتونی چیزی رو از من پنهون کنی؟ هر چقدر سعی کنی به من دروغ بگی اون چشمات نمیذارن. نگاه ازش دزدیدم و گفتم ای بابا گلی، عجب پیله‌ای هستی یا. پاشو بریم یه دستی به سر و روی خونه بکشیم، خیر سرمون قراره مهمون واسمون بیاد. گلی همونجور که یه پر پرتقال میچپون گوشه لپش نگام کرد. وقتی بهت گفتم بیا خونه تکونی کنیم، خستگی رو بهونه کردی، باید فکر اینجاشو هم میکردی. الانم من خستم. هر کاری میخوای بکنی خودت بکن. کلافه از این کل کردناش که تمومی نداشت، نفسمو پرهرس بیرون دادم و رفتم تو اتاق و شروع کردم به جمع و جور کردن تشک و متکه های دور اتاق. گلی پشت سرم وارد اتاق شد و نشست روی تاقچه پشت پنجره و بشقاب میوه رو روی پاهاش گذاشت. خوب آب و جارو کن که حسابی گرد و خاک خونه رو برداشته. اون گوشه. اونجا خیلی خاک داره. همونجور که نوک جارو رو توی سطل آب میزدم تا حین جارو زدن فرشای کهنه گرد به پا نشه، نگاه چپ چپی نثارش کردم. 3 روز از سال نو بود که زنگ در به صدا در اومد. از روزی که مصطفی به حالت دلخوری و قهر از خونه رفته بود دیگه هیچ خبری ازش نداشتم و تمام اون 2 روزو من دلشوره داشتم که نکنه بره و برنگرده. با صدای زنگ در حیاط قلبم به تپش افتاد و وقتی سام بلند داد زد که عمو مصطفاست کم مونده بود از خوشی پر در بیارم. حس و حالی تقریبا شبیه به همون روزایی که عاشقانه و دیوانه‌وار احمد رو دوست داشتم، اما امان از اون عذاب وجدان لعنتی که کنج دلم خونه کرده بود و ولکن ماجرا نبود. سعی کردم این عذاب وجدانو حداقل واسه چند ساعت کنار بذارم و دستی به سر و روم کشیدم. پرده توری پنجره رو با نوک انگشتم کمی کنار کشیدم تا ببینمش، اما وقتی نگاهم به موهای سفید پنبه‌ای حاجی افتاد عرق سرد نشست روی تنم. 7 سال از آخرین دیدار من و حاجی میگذشت و نمیدونم چرا حس میکردم برخلاف قدیما صورتش نه تنها آرامش بخش نبود بلکه خیلی هم دلهره روونه دل آدم میکرد. صدای یا الله گفتن حاجی که بلند شد، من و گلی هول هولکی چادر رنگیامون رو سر کردیم و رفتیم به استقبالش. ای بابا، حاجی که خسیس نبود. پس چرا اینقدر خسیس بازی در آورده؟ نه گلی نه شیرینی. چرا خشک و خالی اومده خواستگاری؟ با آرنجم ضربه‌ای به پهلوی گلی زدم. ساکت باش میشنوه. به روی خودم نیاوردم که دیدن دستای خالی حاجی چطور ذوقمو کور کرده و تمام سعیمو کردم که حال خرابم از توی نگاهم معلوم نباشه. حاجی خیلی معمولی با همون سلام و احوال پرسی کرد و روی اولین تشک نشست و دستشو روی بالشای گلدوزی شده ی آنا کشید. روحت شاد زن. ببین هنر دسته سر خورده تا کجا و کجاها داره سر میکنه. نگاهم به رو بالشی بود ولی فکرم پی حرفای گلی. نکنه حاجی واسه خواستگاری نیومده باشه. نگاهم که به دستای گره شده تو هم مصطفی افتاد، ناخودآگاه دستامو تو هم گره کردم. چقدر دلتنگش بودم. چقدر دلم میخواست میتونستم یه دل سیر نگاش کنم. اما نمیشد. گلی در حالی که به زور چادرشو با دندون نگه داشته بود، سینی چای رو جلوی حاجی گرفت. بفرمایید چای حاجی مرتضی. میدونم رسم عروس چای بیاره، ولی خب این مجلس خواستگاری هیچی شبیه خواستگاریای دیگه نیست. وای خدا از دست گلی. از شرم حرفش چادرمو چنگ زدم و گوشه ی لبامو به دندون گرفتم. این چه حرفی بود که زده بود؟ شاید اصلا واسه خواستگاری نیومده بودن. ای خدا. حاجی این قدیما اما لبخند مهربونی زد. گلی خانم، خواستگاریم به وقتش ایشالله. این مجلس فعلا واسه حل مشکل پیش پای این 2 جوونه. نفسمو تو سینه حبس کردم و با چشمام سعی کردم به گلی بفهمونم که حرفی نزنه که بیشتر از این سنگ رو یخ بشیم. حاجی همونطور که لبه ی استکان کمرباریکشو به بازی گرفته بود بسم اللهی گفت. خدایا با امید خودت. دیارا خانم،
بابام جان، خودت بهتر از هر کسی میدونی که این شازده پسر ما چقدر خاطر تو میخواد. اون قدری میخواد که به خاطر چند ساله قید مادرش رو زده. وقتی این حرفو میزد دلخوری و ناراحتی رو تو نگاش میخوندم. ولی بابام جان، شما زن شوهرداری و تا همین جاشم شیطون دنبالتون میکرده تا لونه کنه تو دلتون. بابام جان، این رابطه رو نه شرع قبول داره، نه عرف، نه حتی قانون. 2 جوونین که اینو گفت و سرشو تکون داد. حرفای حاجی حقیقت محض بود. یه حقیقت تلخ که عین نیشتر فرو رفت تو قلبم. با حرفاش حس کردم چشمام داره میسوزه. از پس پرده اشکی که نگاهمو پوشونده بود، نگاهی به مصطفی که صورتش خیس عرق بود انداختم. حاجی با خنده ضربه‌ای پشت کمر مصطفی زد. شطور سواری که دلا نمیشه شازده. باید نشون بدی یه من ماستت چقدر کره داره. از این تغییر لحن یهویی حاجی جفتمون شوکه نگاش کردیم. چرا اینجوری نگام میکنید؟ نکنه انتظار دارید تا قیامت همینجوری ادامه بدید. اون وقت منم بشینم نگاتون کنم. هان؟ نه بابام جان. پس جواب خدا رو اون دنیا چی بدم؟ باید یه خودی نشون بدی آقا مصطفی. اگه اشتباه میگم بگید اشتباه میگی. گیج و گنگ نگاهم بین حاجی و مصطفی رد و بدل میشد که گفت حاج بابا منظورت چیه؟ تو بگو من باید چی کار کنم؟ قول شرف میدم نه نیارم. حتی حاضرم جونمم وسط بذارم. حاجی در حالی که واسه زدن حرفش مردد بود نگام کرد. جونت سلامت بابام جان. اما باید برگردید ده. احساس میکردم گوشام اشتباه شنیده. گلی عصبی استکان چای شوتون البکی کوبید. شوخی گرفته حاجی؟ یه باره بگو میخوام دختره رو بکشتم بدم خیالم راحت بشه. هیچ میدونید اگه دیارا برگرده چی به روزش میارن؟ اونم بعد از این همه سال و کاری که باهاشون کرده؟ نه به خدا نمیدونی که اگه میدونستی اینطور نمیگفتی. صدای گلی تو سرم تاب میخورد و نگاهم به صورت عصبی و کلافی مصطفی بود. بابا حاجی فکر درست درمونت همین بود؟ همین که دیارا رو بعد از این همه سال بفرستیم تو دهن شیر؟ دست مریزاد حاجی، دست مریزاد. یه باره بگو هنوزم مخالفم، راحتم کن. حاجی اما با آرامش گفت پسر جون 2 دقیقه زبون بده هم بگیر، بذار حرف بزنم. چرا اینقدر جبهه میگیری؟ من از چند تا مولا پرسجو کردم. میگن جز این که برگرده ده و از شوهرش طلاق بگیره هیچ راه دیگه ای نیست. میشنوی چی میگم بابام جان؟ هیچ راه دیگه ای. چشمامو با درد رو هم فشار دادم. فکر روبرو شدم با جمال بعد از این همه سال 4 ستون بدنمو میلرزون. آخه چطور میتونستم برم و به جمال بگم بیا منو طلاق بده؟ اصلا ممکن نبود. جمال اگه سرشم میرفت منو نمیبخشید و عمرن حاضر نمیشد طلاقم بده تا با مردی که تمام این سالها خاطرمو میخواست ازدواج کنم. دیارا خانم، بابام جان، تو هم عین دخترای خودم. به خدا اگه دیدی اون روزای اولم مخالفت کردم فقط و فقط واسه خاطر این بود که زن شوهردار بودی. خیال میکردم اگه یکم مخالفت کنم مصطفی بی خیال ماجرا میشه و خودشو تو دردسر نمیندازه. اما حالا که دیدم این همه سال گذشته و نشون داده پای حرف دلش وایساده، از نظرم اشتباه کردم که این همه سال مخالفت کردم و باعث شدم پسرم عذاب بمونه. حالا هم مجبوریم هر طور شده این مشکل رو حل کنیم بابام جان. مگه نمیخواید به هم برسید؟ مگه خاطر همو نمیخواید؟ زبونم عین چوب خشک شده بود و تکون نمیخورد. مصطفی جای من رو کرد به حاجی. بابا حاجی، قربون قدت، این کار اصلا شدنی نیست. یادت نرفته که جمال چجوری اومد سر وقتش؟ به خدا زندش نمیذاره. کوتاه بیا بذار اون کاری که خودم میگم و بکنیم. بدون هیچ دردسری اسم جمال از سجلش در میارم. به خدا میتونم انجامش بدم. حاجی اخماشو در هم کشید و رو ترش کرد. استغفرالله. تا همین الانشم کم به گناه آلوده نشدی پسر. هی من کوتاه میام تو بدترش میکنی. فکر میکنی اگه سجل نو براش بگیری جمال دیگه شوهرش نیست؟ پس شرط چی میشه؟ قرآن خدا هم میخوای دور بزنی؟ خدا تو کتابش گفته زن شوهردار رو نمیشه عقد کرد. میخوای آخر عمری رو سیاه هم کنی؟ همین که گفتم. پا میشیم میریم ده. تا جمال با رضایت خودش طلاقش نده نمیتونی عقدش کنی. گفته باشم مصطفی. به خدا اگه پا کج بذاری و نه بیاری دیگه نه من نه تو. بغض تو گلومو قورت دادم و واسه فیصله دادم به بحثشون پریدم میونه کلام حاجی. هرچی شما بگید حاجی. مرگ یه بار، شیون یه بار. منم از این وضعیت خسته شدم. گلی چپ چپ نگام کرد. عقل تو از دست دادی دختر. با دست خودت میخوای گور خودتو بکنی. دستاشو که از شدت عصبانیت میلرزید
تو دستای یخ بسته خودم گرفتم. نگرانیشو درک می‌کردم. حق داشت بترسه. خودم هم می‌ترسیدم. اونقدر می‌ترسیدم که تصور می‌کردم دیگه رسیدم آخر خط. ولی چاره چی بود؟ باید می‌رفتم و باهاشون رو در رو می‌شدم. گلی جان، میدونم می‌ترسی. حقم داری. به خدا خودم هم می‌ترسم. ولی حاج مرتضی راست میگه. چاره دیگه ای نیست. گلی کلافه دستشو از دستم کشید بیرون و شروع کرد به جمع کردن استکانای چای. کی بریم؟ با این سوال غیر منتظرم نگاه گلی و مصطفی میخ شده بود بهم. حالا چه عجله‌ایه؟ یه چند روز صبر کنی، فکرامونو رو هم بریزیم. حاجی با اخمای در هم و جدی رو کرد به مصطفی. پسر، همین الانش هم دیر شده. دیگه درست نیست وقت تلف کنی. آخه چه فکری داریم که رو هم بریزیم؟ همین فردا باید راهی بشیم. منم میام. نمیتونم تنهاش بذارم. نگاهمو به صورت نگران گلی دوختم. پس بچه‌ها چی گلی؟ بچه‌ها هم باید بیان با همون. مات برده سر زدم به حاجی. و یهو ته دلم با این حرفش خالی شد. خالی تر از هر وقت دیگه ای. زبونمو که از ترس قفل شده بود به زور تونستم تکون بدم. حاجی، بچه‌ها واسه چی دیگه؟ لبخند مهربونی به روم زد تا دلم آروم بگیره. ولی مگه میشد؟ چجوری میتونستم دست بچه‌هایی که با خون دل تک و تنها بزرگ کرده بودم بگیرم و ببرم جایی که مطمئن بودم ازم میگیرنشون؟ اصلا من به خاطر چی از اون عمارت فرار کردم که پرتم نکنم بیرون و بچه‌هامو ازم نگیرن. بعد حالا خودم با دست خودم بچه‌ها رو میبردم و دو دستی تقدیمشون میکردم. مگه میشد اصلا؟ بابام جان، غصه نخور. تنها که نیستی. ما همه کنارتیم. هیچ کسی هم نمیتونه بچه‌هاتو ازت بگیره. به من پیرمرد اعتماد کن. این مو و محاسنو تو آسیاب سفید نکردم. با شک و دودلی نگاهی به مصطفی انداختم تا یه چیزی بگه، یه کاری کنه تا بتونه مثل همیشه دلمو قرص کنه. که دیدم کلافه تر از من دستی به تحریش طلایی رنگش انداخت. من به حاجی اعتماد دارم دیارو. نگران نباش. خوب یا بد انگار این تنها چاره ماست. آباری کلا پسر. بالاخره یه حرف درست زدی. الان که دیر وقته و دیگه نمیشه راه افتاد. امشب و حسابی استراحت کنی تا فردا آفتاب نزده راهی بشیم. حاجی و مصطفی که رفتن، با اینکه مصطفی دمه رفتن با حرکت چشماش به هم اشاره کرده بود نگران هیچی نباشم، اما من کلافه تر از این حرفا بودم که به همین راحتی آروم بگیرم. نشسته بودم پشت پنجره و انگشتامو به بازی گرفته بودم. دیارا خانم، به به، سفر عیدمونم جور شد. چقدر غبطه می‌خوردم به این روحیه محکمش. انگار نه انگار که این زن همونیه که چند دقیقه پیش داشت از حرص میترکید. کاش منم میتونستم عین اون باشم. اما خداوند سرشت هر کسی رو یه جوری آفریده. منم مدلم شبیه اون نبود. چی کار میتونستم بکنم؟ نشستن و دست روی دست گذاشتن اصلا راه چاره نبود. واسه همین برا پرت کردن حواسم از اتفاقای پیش روم، ساک دستی کوچیکمو از کمدیواری بیرون کشیدم و شروع کردم به چپوندن لباسای گرم توی ساک. گلی بدون اینکه حرفی بزنه بالا سرم ایستاده بود و نگام میکرد. بدون اینکه نگاش کنم همونجور که سرم گرم بود لب زدم. اون طرفا این فصل هوا حسابی سرده. میخوام چند تا تیکه رخت گرم بردارم واسه بچه‌ها. وقتی جوابمو نداد با شک سرمو بلند کردم. چشماش دو میزد و با اولین پلکش یه قطره اشک سر خورد روی گونش. آخرین باری که گریه گلی رو دیده بودم خدا میدونست کی بود. شاید همون روزایی که از دست اسمال به تنگ اومده بود و فکر از بین بردن خودش به سرش زده بود. همون روزایی که تصمیم گرفتیم راه زندگیمون رو عوض کنیم. اون روزایی که خیال میکرد همه به چشمه آشغال نگاش میکنن. بغضی که از سر شب نشسته بود تو گلوم با دیدن اشک گلی سر باز کرد. نشست و سرمو فشار داد به سینش. آغوشش عجیب بوی مهر مادری میداد. مهری که هیچ وقت از مادری که منو زاییده بود نصیبم نشده بود. مادرم تو این سالها حتی یه بار پیم نگشته بود یا سراغی ازم نگرفته بود ببینه من کجام و کیم. اینو با شناختی که ازش داشتم مطمئن بودم. من هیچ وقت هیچ جایی با کسی در میون نذاشته بودم. اما همون روزایی که تو خونه ی حشمت حس کردم که نظر بد بهم داره به مادرم گفتم. اما اون واسه حفظ زندگیش حرف منو نادیده گرفت و منو متهم به دروغگویی کرد. حالا هم دیگه گذشته گذشته بود. اون روزایی که مادرم باید واسه مادری میکرد نکرده بود. حالا که دیگه خودم زن عاقل و بالغی شده بودم و رو پای خودم وایساده بودم و زندگیمو میچرخوندم. تو تمام این سالها هم جاشو گلی واسم پر کرده بود. میون حقیق گریه هام سرمو بلند کردم. میترسم گلی. خیلی میترسم.
دستاشو دو طرف صورتم قاب گرفت. ترس از چی جونم؟ ما بدتر از ایناشو از سر گذروندیم. اینم میگذرونیم. ترس نداره که. اما اگه بچه‌ها ما اصلا بگیرن من تق میکنم گلی. غلط میکنن. کی میتونه مادر رو از بچه‌اش جدا کنه؟ عموش، آقا بزرگش، عمرن. خود خدا هم دلش رضا نمیده. در ضمن من پشتتم. مگه من مردم که اینجوری اشک میریزی آخه دختر؟ یهو انگار دلاشوبه شدیدی به جونم افتاده باشه. گفتم اصلا زنگ بزنیم به حاجی بگیم نمیای. هان اصلا زن مصطفی هم نمیشم. منو چه به یه پسر عزب. وقتی ببینه من مخالفم بالاخره اونم دل میکنه و میره پی زندگیش. عشق و عاشقی و دوست داشتن و این چیزا هم به من نیومده. همون یه بار که عاشق احمد شدم و خدا اونطور ازم گرفتش و منو لایقش ندونست، باعث 70 پشتمه. مصطفی هم از سر من زیاده. اصلا ولش کن. نمیخوام. انگار دیگه خون به مغزم نمیرسید و ترس بدجوری غلبه کرده بود بهم. که گلی آروم دستشو نوازشوار پشت کمرم کشید و گفت دیارا قربونت برم. باید با واقعیت کنار بیای. حاجی راست میگه. شطور سواری که دولا نمیشه. این همه سال گذشته دیگه کسی نمیتونه بچه‌هاتو ازت بگیره. میریم اونجا عین آدم باهاشون حرف میزنیم، طلاق تو میگیریم، راحت میشی. تا کی باید تن و بدنت بلرزه که نکنه جمال پیدات کنه؟ زنی به این جوونی و خوشبر و رویی چرا باید تو آخر عمر تک و تنها بشینی و به عنوان زن بیوه هر جا که میری 1000 جو چشم ناپاک دنبالت باشه؟ چرا این بچه‌ها نباید از نعمت داشتن یه پدر خوب مثل مصطفی بی بهره بشن؟ هان چرا دیارا؟ بازم مثل همیشه گلی به دادم رسیده بود. حق داشت. درسته میترسیدم. ولی وقتش رسیده بود. وقت اینکه این کابوس چندین و چند ساله رو پشت سر بذارم. سرم رو روی پاهاش گذاشتم و چشمام آروم بستم. دلم میخواست زمان همونجا وایسه و جلو نره. درست همون جایی که سرمو تو اتاق کوچیکه رو زانوی گلی گذاشته بودم و صدای کلکل بچه‌ها از اون یکی اتاق سر بازی یه قل و قل میومد. اون شب و تا سحر چش رو هم نذاشتم. نه فقط من، حتی خواب چشمای گلی هم نیومد. اینو از نفسای نامنظم و این پهلو به اون پهلو شدنای مکررش میفهمیدم. برعکس ما اما بچه‌ها تخت خوابیده بودن از شوق سفری که پیش رو داشتیم. صدای الله اکبر اذان صبح که به گوشم خورد، با حالی خراب وضو گرفتم و سر سجاده نشستم. خدایا، میشه بازم مثل تموم این سالا کمکم باشی؟ خدایا، خیلی میترسم. خودت که میدونی این بچه‌ها تنها دارایی منن. میشه خودت مواظبشون باشی؟ سجاده نمازمو که جمع میکردم، صدای برخورد سنگریزه‌ای به در حیاط باعث شد بند دلم پاره بشه. گلی دستپاچه اومد کنارم. اومدن؟ هلهلکی صورت خیسم و با چادرم خوش کردم و سری تکون دادم. پس برم بچه‌ها رو بیدار کنم. تفلکی‌ها در نزدن که بچه‌ها یه وقت تو خواب هل نکنن. دلم میخواست وقت کشی کنم تا دیرتر بریم. ولی بچه‌ها از ذوق اولین سفرشون خیلی سری سوار ماشین شدن. مصطفی ساک دستی رو ازم گرفت و سرش رو نزدیک گوشم آورد. نترس قربونت برم. پس من واسه چی اینجا؟ نمیذارم کسی دست با خطا کنه. مطمئن باش. به هم اعتماد کن. اما من یه جایی از زندگیم وایستاده بودم که به هیچ کسی نمیتونستم اعتماد کنم. حتی خودم. حتی مصطفی که تو تمام این سالها خوبی و مردونگیشو همه طوره به هم ثابت کرده بود. پاهام اونقدر بی‌حس شده بود که گلی کمکم کرد رو صندلی عقب ماشین بشینم. بچه‌ها از ذوق مدام پر حرفی می‌کردن و من کلافه از هجوم افکار مزخرف تو سرم چشمامو بستم. چقدر راهه. فکر می‌کردم تو خیالم دارم با خودم حرف میزنم. ولی جواب مصطفی نشون میداد. بلند سوال کردم. اگه بدون توقف بریم ایشالا شب میرسیم. بابام جان، هر چی قراره بین راه بخوریم و همین الان بخر که بین راه وقت تلف نکنیم. دلم میخواست اعتراض کنم و حرف رو حرف حاجی بیارم. ولی وقتی مصطفی بیچک و چونه دم اولین بقالی ایستاد و یه عالمه خرت و پرت خرید، صدام تو گلو خفه شد. سرمو چسبونده بودم به شیشه و خیابونای شهری رو نگاه میکردم که تو تموم این 7 سال شده بود پناهمون. و حالا به خاطر تعطیلی ایام عید حسابی خلوت شده بود. خب، کسی کاری نداره؟ میخوایم راه بیفتیم ها؟ صدای پر انرژی مصطفی که سعی میکرد با خوشحالی ساختگیش حال بدو ازم دور کنه باعث شد چشم از پیرمرد خمیده‌ای که دست به عصا از بقالی میومد بیرون بردارم. بچه‌ها در جوابش دست دادن و جیغ کشیدن. حال بدم دست خودم نبود که بخوام با این خوشحالیا از خودم دورش کنم.
انگار یکی نشسته بود وسط دلم و رخت می‌شست. گلی لقمه نون بربری با اون پنیر تبریزی تازه رو گرفت جلوی صورتم. دختر، با خودت همچین نکن. بگیر بخورینو که حالت بد میشه ها. ما رو ببین، این همه آدم عین کوه پشتتیم. جمالم هیچ غلطی نمیتونه بکنه. تو دلم به خیال خام گلی خندیدم. اون جمالو نمیشناخت. نگاه خیره مصطفی رو که تو آینه ماشین دیدم، دلم نیومد دست گلی رو پس بزنم. دلم به حالشون میسوخت. این آدما همه به خاطر من زیر بار استرس و دلهره بودن. حتی سام که از حرف و رفتارامون شک کرده بود و با اخمایی در هم چسبیده بود به صندلی ماشین و سر زده بود به جاده. بعد از ظهر بود که میون راه رسیدیم به شهر خودمون. همه خواب بودن جز گلی که خوب میدونستم چقدر نگران زندگی و آینده من و اتفاقای پیش رومه. مصطفی کنار خیابون ماشین رو پارک کرد. حاجی، پاشو قربونت برم. پاشو یه دست با آب برو، یکم راه برو، کمرت خوش شد این همه وقت نشستی. تا منم برم یه چیزی بگیرم برا بچه‌ها بخورن. ضعف کردم بیچاره‌ها. بعدم از تو آینه ماشین نگاهی به من انداخت. شما هم لطفاً پیاده بشید، یکم راه برید تا من برگردم. به حرف مصطفی از ماشین پیاده شدم. شدیداً نیاز داشتم به هوای آزاد، ولی نه هوای شهری که ازش فراری بودم. شهری که مادرم زیر آسمونش نفس میکشید و زندگی میکرد، ولی اصلاً عین خیالش نبود. یه روز یه دختری داشته که با بیفکریاش فراریش داده. اصلاً اون زن لایق اسم مادر بود؟ نه، معلومه که نبود. مادر یعنی گلی، یعنی کسی که هر کاری کرد تا یه خار به پای من نره، یعنی اونی که زندگیشو گرفته تو مشتشو همراه من داره میاد تو دهن شیر. دستش که نشست روی شونم بغضم و قورت دادم و چند باری پلک زدم تا جلوی ریختن اشکامو بگیرم. نیم ساعتی طول کشید تا مصطفی با کبابای قنداق پیش و دلای نون تازه سوار ماشین شد. پسر جان، چرا اینقدر لفتش دادی؟ حالا واجب بود کباب بگیری؟ هوا داره تاریک میشه، به شب میخوریم ما. مصطفی بی خیال لبخندی زد. حاجی، داریم میریم تو دهن شیر. باید یکم جون داشته باشیم یا نه؟ والا نون پنیر که نشد غذا. میدونستم مصطفی عمدن داره وقت کشی میکنه، ولی خب آخرش که چی؟ حالا نه، یه ساعت دیگه، اصلا امروز نه، فردا. آخرش که من باید با اونا رو در رو میشدم. اصلا اشتها نداشتم و انگار یکی راه گلومو بسته بود. ولی به اجبار گلی چند تا لقمه غذا جویده و نجویده قورت دادم. از شهر که زدیم بیرون حالم بدتر شد. نمیدونم چقدر گذشت، ولی همین که حس کردم جاده و بیابون اطرافش به چشمم آشنا میاد، چنگ زدم به چادر گلی. نه ترس دختر، لولو خورخوری که نیستن. میترسم گلی، اون الان شوهر منه. اگه نخواد طلاقم بده چی؟ اگه خان بابا بچه‌هامو ازم بگیره چی؟ سکوت گلی و نگاه نگرانش حالمو بد میکرد. اولین بار بود که میدیدم گلی مثل همیشه یه جواب حاضر و آماده تو آستینش نداره واسه آروم کردن حالم. حاج مرتضی با دست راه علامتو به مصطفی نشون میداد. نگاهمو دوختم به عمارتی که هیچ شباهتی به عمارت با شکوه چند سال پیش نداشت. خورشید تقریبا غروب کرده بود که رسیدیم. به محض اینکه در ماشین به دست حاجی باز شد، سوز هوا رو تنم نشست. گلی ژاکت دست بافت خودشو گرفت سمتم. بگیر تنت کن دختر، داره عین بید میرزی. بهار گوشه چادرمو گرفت و گفت مامان، اون خونه چقدر قشنگه، ببینش. با دست به عمارت اشاره میکرد. دخترک نازنینم بی خبر از همه جا دلباخته یه خونه آب و اجدادی شده بود. جایی که احمد همیشه آرزو داشت بچه‌هامونو اونجا بزرگ کنیم و قد بکشن. به سختی بغض تو گلومو فرو دادم و دست بهار رو تو دستم گرفتم. مصطفی هم دست امیدو گرفته بود و جلوتر از ما راه میرفت. حاجی دستشو روی دروازه عمارت گذاشت و فشارش داد. حاج بابا، کجا میری همینجوری؟ صبر کن در بزنی، باید دربونی چیزی داشته باشه. حاجی نگاه گذرایی به هم انداخت و رو به مصطفی کرد. بیا تو بابام جان. اینجا خیلی وقته که دیگه عمارت نیست. دروازه عمارت که بدون هیچ زحمتی باز شد، با تعجب زل زدم به جای خالی دربون. پاهام میلرزید و جرأت نداشتم قدم بذارم توی حیاط که گلی دستشو گذاشت پشت کمرم و هلم داد جلو. نگاهم که به باغ خشک و خالی افتاد دلم گرفت. عمارت حسابی سوت و کور بود. جوری که تو تمام مدتی که توش زندگی کرده بودم هرگز اینجوری ندیده بودمش. حاجی وسط حیاط بزرگ عمارت ایستاد و یا اللهی گفت. حس می‌کردم وزنم 2 برابر شده و پاهم دیگه جون نداره نگهش داره. حاجی چند بار یا الله گفت تا یه زن با لباس محلی در حالی که یه بچه بغلش بود اومد توی ایوون.
از ترس و نگرانی چشمامو اشک پوشونده بود، ولی بازم میتونستم چهرش رو تشخیص بدم. با اینکه موهای سیاه رنگش و یه رگه سفید پوشونده بود، اما اون چشمای سیاهش که با چشمای احمد مو نمیزد باعث شد اشکم سرازیر بشه. با صدایی که از ته چاه میومد و کسی جز خودم نمیشنیدش نالیدم: مهجبین همونطور که توی ایوون ایستاده بود یه دستشو به کمرش زد. هی عمو، تو کی هستی؟ وسط خونه ما چی کار میکنی؟ درسته این عمارت ارج و قرب قدیمو نداره، ولی خب دیگه نه اون قدری که همینجوری سرتو بندازی زیر بیای تو. از ترس خودمو پشت مصطفی قایم کردم. حاجی که از رفتار مهجبین شوکه شده بود برگشت و نگام کرد. بابام جان، لطفاً عقب‌تر وایسا، فعلا صلاح نیست بدونم با این پسر سر و سری داری. منظورش این بود که از مصطفی فاصله بگیرم. بدون هیچ حرفی چند قدم عقب رفتم که نگاه مهجبین میخوب شد روم. حس کردم قلبم از سینم کنده شد. حاجی که دید داره نگام میکنه خواست افسار موقعیت رو دست بگیره. واسه همین گفت: بابام جان، غریبه نیستیم، اومدیم آقا جمالو ببینیم. حاجی خیلی سعی کرد حواس مهجبین رو از من پرت کنه، ولی بیفایده بود. دستای لرزونش وقتی داشت بچه رو زمین میذاشت تا بیاد سراغم نشون میداد منو شناخته. وقتی مهجبین قدم به قدم به هم نزدیک میشد با ترس خودمو به گلی چسبوندم. نگاه نگران گلی بین من و مهجبین در حرکت بود. نگرانی رو تو چهره تک تکشون حس میکردم. علل خصوص مصطفی که به دستور حاجی مجبور بود ازم فاصله بگیره تا مبادا کسی به همون شک کنه. مهجبین تو فاصله چند متری ازم ایستاد. رد نگاهش رو گرفتم تا رسیدم به امید. سر زده بود به برادرزاده 8 سالش که با برادر جوان مرگش مو نمیزد. لباش عین ماهی بیرون مونده از آب باز و بسته میشد و هیچ صدایی ازش در نمی اومد. امید عمه. وقتی مهجبین همون یه ذره فاصلش رو با امید پر کرد خواستم برم سمتشون که گلی بازومو چنگ زد و مانع شد. نرو، بذار خودشو خالی کنه. آخه امید، آخه نداره، امیدم دیگه بچه نیست. نترسو، بشین ببین خون چطور می جوشه. نگاهشون کردم. امیدو تنگ تو آغوشش گرفته بود و زار می زد. کجا بودی نور چشم عمه؟ هیچ میدونی چقدر چشم انتظارت نشستم؟ گلی راست می گفت. انگار که واقعا خون می جوشید که امید بدون هیچ تقلایی خودشو سپرده بود دست عمه تازه از راه رسیدش تا تلافی سالها دوری و دلتنگی رو در بیاره. مهجبین یه جوری گریه ساری می کرد که حتی نم اشکو تو چشمای حاج مرتضی هم دیدم. بعد از چند دقیقه که حسابی اشک ریخت انگار تازه یادش افتاد اونی که باعث و بانی تموم این دلتنگی است منم. توی چشم به هم زدن از امید فاصله گرفت و حمله کرد سمتم. خدا بگم چی کارت کنه زن. خدا ازت نگذره که باعث شدی خان بابام چشم انتظار از دنیا بره. حس می کردم گوشام داره اشتباه میشنوه. من این همه راه اومدم چون ته دلم امید به عفو بابا خان داشتم. مگه میشد به همین راحتی ما رو بی پشت و پناه ول کنه و بره؟ مهجبین پیرهنمو تو چنگ گرفته بود و تکون میداد و داد میزد. خدا ازت نگذره زن. تو باعث شدی پیرمرد بیچاره تنها امید زندگیشو از دست بده و دق کنه. اشکام دونه دونه روی گونه ها میریخت. حاجی سعی کرد مهجبینو ازم جدا کنه. دخترم، دست بردار. این زن چه گناهی کرده؟ مرگ دست خداست. مهجبین عصبی هلم داد عقب و برگشت طرف حاجی. تو چی میدونی آخه پیرمرد؟ چی میدونی از درد من؟ من آب شدن آقامو به چشم دیدم بعد از احمد. امید تنها دلخوشیش بود که این زن ازش گرفتش. هیچ میدونی آقام چجوری مرد؟ 15 روز بعد از رفتن این زن سر سجاده ی نماز صبح پیداش کردیم. صورتش خیس اشک بود و قلبش دیگه نمیزد. آقام آرزو به دل مرد. شما چی میدونید از دل من؟ به حقیق افتاده بودم. چی بدتر از این که بفهمی باعث و بانی مرگ یکی از عزیزترین آدمای زندگیتی. دخترم، تو درست میگی. این داغ رو دلت سنگینی میکنه. ولی گناه این زن چیه؟ تو خودت بهتر میدونی واسش دام پهن کرده بودن. با این حرف حاجی مهجبین روی زمین نشست و همونطور که رو پاش میزد و گریه میکرد گفت: خدا ازشون نگذره که نابودمون کردن. خدا لعنتشون کنه. دلم طاقت نیورد. کنارش نشستم و بغلش کردم که حقیق گریه هاش بلندتر شد. دیارا، تو شیر پاک خوردی. بگو که برگشتی حلالمون کنی. ما تمام این سالها داشتیم تقاص پس میدادیم. تقاص اشکایی که تو ریختی. حرفاشو جدی نگرفتم و محکمتر بغلش کردم. با صدای گریه‌زاری های مهجبین 2 دختر جوان اومده بودن تو ایوون. با ترس نگاهمو سر دادم بینشون.
منتظر بانو بودم تا دوباره بیاد و با سیاست و زرنگ بازیاش اوضاع بدتر کنه. حاجی به سختی روی زانو نشست و گفت بابام جان، پاشو که ما اومدیم واسه رفع کدورت. دیارا میخواد آقا جمالو ببینه. محجبی نشکاشو با پشت دستش پا کرد و دستشو سر زانوش گذاشت و بلند شد. بفرمایی تو. شرمنده. من دلم خیلی پر بود. بعد انگار تازه یادش افتاده باشه که بچه‌های برادرش دوقلو بودن، نگاهش میخه بهار شد. ماشاءالله. چشمم کف پات بهار عمه. شدی یه تیکه ما. بعدم بهارو کشید تو بغلش و سر تا پاشو غرق بوسه کرد. عین مادرتی عمه فدات شه. ایشالله بختت عین مادرت نباشه. نگاش کردم و با خودم گفتم چه دعایی بهتر از این. به دعوت محجبین همگی را افتادیم سمت مهمون خونه. سر تا سر این عمارت واسم پر بود از خاطراتی که تلخیش عجیب به شیرینیش میچربید. وقتی خواستم کفشای پاشنه 3 سانتیمو از پام در بیارم، یهو پرت شدم به روزی که واسه اولین بار همراه احمد پا توی این عمارت گذاشته بودم. روزی که از کفشام ترسیدم که مبادا بفهمن چی کاره بودم و کجا زندگی میکردم. روزی که کفشامو چندین ساعت زیر بغلم قایم کردم. اما حالا دیگه من و دیارا یه بچه سال چند سال پیش نبودم که بخوام از یه جفت کفش بترسم. تمام این سالها از همین کفشا پام کردم و نون حلال در آوردم و زندگیمو ساختم. با خیال راحت کفشامو دم در ورودی راه رو از پام در آوردم و راه افتادم سمت مهمون خونه. عمارت هم دیگه عمارت سابق نبود. عمارتی که گوشه به گوشش با دکوری های گرون قیمت پر شده بود و الان هیچ خبری از هیچ کدومشون نبود. وقتی دور هم نشستیم، محجبین با یه حالت خجالت زده و دستپاچه‌ای رو کرد به حاجی. ای وای خدا مرگم بده. همینجوری دهن خوش نشستیم. من برم یه چایی دم کنم و بقیه رو خبر کنم. از تعجب جفت ابروام پرید هوا. محجبین خودش میخواست چای دم کنه. پس خدمه کجا بودن؟ درسته محجبین اخلاقاً طوری بود که همیشه دست به دست خدمه میداد. اما نه اینکه وقتی مهمون بیاد پاشه بره خودش چای دم کنه. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که حاجی مرتضی گفت بابام جان اینجوری نگاه نکن. این عمارت خیلی وقت دیگه عمارت نیست. خیلی اتفاق افتاده که تو بی خبری. قبل از اینکه من حرفی بزنم مصطفی پیش دستی کرد. شما از کجا خبر داری حاج بابا؟ چند ماه پیش تنهایی یه سر اومدم ده سر و گوشی آب دادم پسرم. مصطفی کلافه ادامه داد یعنی شما همه چیزو میدونستی و به ما نگفتی؟ حاجی خندید. آره بابام جان. لازم بود خودش بفهمه و خودش با گوشاش بشنوه. خیلی طول کشید تا محجبین برگرده. اون قدری که نگران شدم که شاید دیگه نخواد بیاد. ولی وقتی درو باز کرد تنها نبود و 2 دختر جوان کنارش بودن. چهره‌های زیباشون هنوزم یادمه. دخترای گلنسا بودن. حوریه و زلیخا که تقریباً الان باید 17-18 ساله می بودن. با خجالت سلام دادن و پذیرایی کردن. محجبین چای کم رنگی جلوم گذاشت. نگاهم روی میوه‌های پلاسیده‌ای که زلیخا بهم تعارف می‌کرد خیره موند. دروغ چرا؟ دلم خیلی گرفت. از که اینقدر اوضاع عمارت خراب شده بود. از مرگ خان بابا بغضمو به زور قورت دادم و پرتقالی که پوستش به خشکی میزد و توی پیش دستی گذاشتم. ببخشید دیگه کم و زیادی بود. حاجی خندید. این چه حرفیه؟ مهمون ناخونده که نباید انتظاری داشته باشه. فقط بابام جان اگه میشه ما آقا جمالو ببینیم. تمام دلهره و نگرانی که از دیشب به جونم افتاده بود دوباره نشست کنج دلم. محجبین دست پاچه نگام کرد. چقدر نگاهش غم داشت. چشم حاجی فعلا یه چیزی بذارید دهنتون. واسه خاطر اینکه دلش نشکنه چاقوی قدیمی رو روی پوست خوش شده یه پرتقال کشیدم و به زور قاچش کردم و یه تیکش رو گذاشتم دهنم. طعم گس اون پرتقال مونده مزه دهنمو که واسه خاطر اون همه دلشور و نگرانی تلخ شده بود و تلختر کرد. به سختی کل پرتقالمو خوردم تا کمتر واسه خاطر پذیرایی نچندان خوبش معذب بشه. حاجی ته استکان چای سرد شده‌ش رو سر کشید و یا اللهی گفت خب بابام جان ما زیاد وقت نداریم. محجبین خجالت زده بلند شد. شرمنده حاجی. آقام اصلا خوش نداشت اینجوری از مهمونش پذیرایی بشه. میدونم دخترم. روحش شاد باشه. مرد بزرگی بود. محجبین نم چشماشو با گوشه شالش گرفت و راه افتاد سمت در. ببخشید من جلوتر میرم. دست بهار امید و تو دستام گرفتم و پشت سر حاجی راه افتادم. دیارا جان نگران چیزی نباش. خودم یه تنه پشتتم. صدای مهربون مصطفی بود که سرشو از پشت بهم نزدیک کرده بود. اما اونقدر دلم آشوب بود که حتی صدای مصطفی و حرفای دلگرم کنندش هم نمیتونست منو از نگرانی خارج کنه.
نگران بودم. نگران بچه‌هایی که میترسیدم بعد از این همه بدبختی از دستشون بدم. آی مامان دستم. صدای بهار باعث شد از فکر بیام بیرون. اونقدر غرق فکر و خیال بودم که دست بچه رو فشار میدادم تو دستم. با صدای محجبین چشم از بهار برداشتم. داداش شمالم اصلا دوست ندارن آدم غریبه پا بذارن تو اتاقشون. ولی خب شما فرق دارید. دستش که روی دستگیره در نشست با ترس پلکامو رو هم گذاشتم. منتظر بودم هر آن یکی از لای در بهم حمله کنه. ولی دست سرد گلی که نشست پشت کمرم و هلم داد سمت در، پلکامو باز کردم. با دیدن زن خسته و رنگ پریده‌ای که روبروم ایستاده بود، قلبم از حرکت ایستاد. باورش واسم سخت بود. باور اینکه این زن رنجور همون گلنسایی باشه که دست تو دست بانو گذاشت تا منو نابود کنه. درسته حسابی داغون شده بود. ولی اون نگاهش هنوزم منو یاد روزی مینداخت که به پشتوانه پیدا کردن کفشام بیبی نصرت رو پر کرد و انداخت به جونم. توی چشم هم زدن اخماشو کشید تو هم و داد زد. هان چیه؟ بعد این همه سال اومدی واسه چی؟ اومدی ببینی به چه روزی دچار شدیم؟ آره؟ اومدی ببینی چه جوری داریم تقاص پس میدیم؟ بیا ببین عین یه جنازه افتاده اینجا. 4 ساله این حال روزشه. 4 ساله که دارم تر و خشکش میکنه. ولی هنوزم تو رو صدا میزنه. بفرما دیار خانم. خوشحال باش و شادی کن. آه دامن من یکی رو که خوب گرفت. خوشحال باش و کل بزن. گلنسای دیوونه ها دستش رو روی دهنش گذاشت و شروع کرد به کل کشیدن. و بعد هرسی بازومو گرفت و کشون توی اتاق. بیا تو دیگه. مگه نیومدی همینو ببینی؟ بفرما. از ترس بدنم میلرزید. محجبین دست گلنسا رو گرفت و سعی کرد آرومش کنه. وحشت زده نگاهمو دور اتاق چرخوندم تا چشمم خورد به یه رخت خوابی که بالای اتاق پهن بود و مردی لاغر و رنجور توش دراز کشیده بود و با چشمای خیس اشکش نگام میکرد. تو نگاه اول نشناختمش، ولی اون چشمای سیاهش هنوزم همون شکلی بود. جمال. باورش سخت بود. درسته که هرچی سختی تو زندگیم کشیده بودم واسه خاطر این مرد بود، ولی طاقت نداشتم اون تن و بدنی رو که کم از پهلوون جماعت نداشت اینجوری توی رخت خواب ببینم. چی به روزگار اهل این امارت اومده بود. یه قطره اشک چکید روی گونم. دهنش که کج شده بود و به زور تکون داد. دیارا. پلک زدم و یه قطره اشک دیگه چکید. آخرین صحنه‌ای که از جمال دیده بودم کی بود؟ شبی که اومد تو اتاقم و حس کردم رفتارش باهام خیلی عوض شده. آره، همون شبی که حس زنانم بهم گفت دلش شاید پیشم گیره. یه قطره اشک دیگه هم بی اختیار نشست روی گونم. همونجور وسط اتاق ایستاده بودم و نگاش می‌کردم که گلنسا عصبی حمله کرد طرفش و همونجور که هرسی تکونش میداد داد میزد. پاشو دیگه یالا. مگه نمیگفتی اگه دیارا بیاد خوب میشی؟ بیا دیگه. دیارات اومده، پاشو سر پا. یالا با تو هم. جمال همونجور که زیر دست گلنسا تکون میخورد نگاهش رو واسه لحظه ای ازم بر نمیداشت. دلم به درد اومده بود. با وجود سختیایی که کشیده بودم هنوزم اونقدر دلم سنگ نشده بود که خوشحال بشم از دیدن حال زارش. محجبین به زور گلنسا رو از جمال جدا کرد. اونقدر گریه کرده بودم که دیگه نفسم بالا نمی اومد. محجبین در حالی که اشک میریخت دست بیجون جمال رو روی بدنش گذاشت و پتو رو تا گردنش بالا کشید. دیارا داداشمو حلال کن اگه میتونی. حلال میکردم. چی رو حلال میکردم؟ یاد روزی افتادم که بیبی کفشامو پیدا کرد و جمال جلوی چشم همه بهم تهمت زد. یاد حرفاش که گفت از کجا معلوم بچه‌ی توی شکمش مال احمده. یاد اشکای احمد. یاد شبی که واسه بار اول اومد تو اتاقم و غرورمو له کرد. یاد تهمتایی که بهم میزد و میگفتن هر جاییم. یاد وقتی که میخواست سجل بچه‌هامو به اسم خودش بگیره تا با خیال راحت پرتم کنه بیرون. درسته کم از دستش نکشیده بودم. دیگه تموم اون اتفاقا گذشته بود و حالا من دنبال آرامش اومده بودم. اشکامو پاک کردم و نگاش کردم. محجبی، من هیچ وقت کسی رو نفرین نکردم. من حتی آهم نکشیدم. گذشته ها گذشته. من همه چیزو بخشیدم. قطره اشکی که از گوشه چشم جمال چکید روی بالش حالمو بدتر کرد. چند قدم بینمونو پر کردم و کنار رخت خوابش نشستم. هنوزم زل زده بود به هم و نگام میکرد. نگاش کردم. چقدر لاغر و رنجور شده بود. حالا که از نزدیک نگاش میکردم حالت صورتش کمی به کجی میزد. واسه همینم حد زدم که شاید سکته کرده. بعد از اینکه چند دقیقه بینمون سکوت بود صداشو که گرفته بود شنیدم. بچه‌ها. حالا که دیگه جمال رو توی این وضعیت دیده بودم مطمئن بودم کاری از دستش بر نمیاد. واسه همین از گلی خواستم بچه‌ها رو بیاره تو. لبخند نشست رو لباش.
هرچند محو، هرچند خسته. امید و بهار ترسیده بودم، ولی به اشوار گلی نشستن کنارم. دست امیدو گرفتم و رو دست جمال گذاشتم. بچه‌م میترسید، ولی سعی میکرد محکم باشه. مامان جان، دورت بگردم. عموته، داداش بابا احمد. هیچ وقت از اتفاقایی که واسم افتاده بود واسه‌شون نگفته بودم. درست فکرشم نمی‌کردم یه روزی برسه که دوباره پامو بذارم تو این عمارت. ولی دوست نداشتم بچه‌هام کینه آدمایی رو به دل بگیرن که تا حالا ندیدنشون. همیشه تو خاطراتی که واسه‌شون تعریف می‌کردم کل خانواده پدریشون رو خوب جلوه می‌دادم. و حالا همین کاری که کرده بودم چقدر واسم خوب شده بود. جمال ذوق زده نگاش می‌کرد. بهار گوشه چادرمو سفت گرفته بود و سعی داشت خودش رو از نگاه جمال قایم کنه. نفهمیدم که اتاق خالی شد و من موندم و اون. یه زمانی چقدر از تنها شدم باهاش میترسیدم. ولی حالا اون بی‌آزارترین موجود روی زمین شده بود. حلالم کن دیارا. به زور لبخند زدم. تو که کاری نکردی جمال. آخه چرا بی خود عذاب وجدان داری؟ تقصیر من بود که پای اون زنیکه رو به این عمارت باز کردم. نیازی به توضیحش نبود. از حال روز تک تکشون مشخص بود بانوی بلایی سرشون آورده و رفته. بغضم و قورت دادم و زیر لب گفتم من از همه گذشتم. حتی از اون زن. لرزش تن بیجونش و موقع گریه کردن که دیدم دلم طاقت نیورد و با گریه از اتاق زدم بیرون. گلی دو زانو پشت در نشسته بود. تا نگاش به هم افتاد بلند شد و گفت اوف دختر، دق کردم به خدا. چی شد؟ این بیچاره کجا شیره؟ والا گربه هم نبود بدبخت. اشکامو پاک کردم و دستشو کشیدم. گلی، ساکت باش، یکی میشنوه زشته. نمیدونم چی شده، ولی انگار بانو این بلاها رو سرشون آورده. جمال ازم حلالیت خواست. خب، در جوابش گفتم خب نداره که، بخشیدمش. چپ چپ نگام کرد. یعنی غیر از این میگفتی؟ به هوش و ذکاوتم شک میکردم. کلافه گفتم گلی، انتظار داشتی تو این شرایط چی کار کنم؟ بگم نه نمیبخشمت؟ من خیلی وقت بخشیدمش. درست از همون وقتی که زندگیم رو به راه شد. نفسشو صدادار بیرون داد. ای خدا، چی بگم بهت آخه؟ دور سفره پهن شده توی مهمون خونه که نشستیم دلم هوای خان بابا رو کرد. چقدر جاش بالای سفره درست جایی که شوهر مهجبی نشسته بود خالی بود. آقا مهدی شوهرش مرد خوبی بود که سعی میکرد با خنده و شوخی جفه گرفته ی مهمون خونه رو عوض کنه. نگاهی به دور تا دور سفره انداختم و دیدم خبری از گلنسا نیست. واسه همین رو کردم به مهجبین. گلنسا شام نمیخوره؟ نکنه واسه خاطر این که ما هستیم نمیاد؟ مهجبین لبخند خجلی زد. نه به خدا، اینجوری نگو. بیچاره چند ساله با جمال تو همون اتاق غذا میخوره. سرمو انداختم پایین و قاشق غذامو پر کردم و به زور چپوندم تو دهنم تا باهاش بغضم و قورت بدم. عشق واقعی یعنی عشقی که گلنسا به جمال داشت که با وجود تمام بدیایی که در حقش کرده بود و 2 هوایی که سرش آورده بود بازم کنارش مونده بود. سفره شامو به کمک هم جمع کردیم. تو سرم اما پر از سوال بود، ولی دلم نمی اومد از مهجبین سوالی بپرسم که یه وقت خدای نکرده باعث شکستن دلش بشه. آخرای شب دخترها به دستور مهجبین تو خونه واسه مردا رخت خواب انداختن و من و بچه‌هام و گلیم مهمون اتاق مهجبین شدیم. پامو که توی اتاقش گذاشتم لبخند نشست رو لبام. با چند سال پیش هیچ فرقی نکرده بود. همونطور تمیز و مرتب و قشنگ. روی تاقچه‌هاشم پر بود از گلای شمعدونی. برعکس خودش که هیچ شباهتی به اون دختر پرشور و نشاط چند سال پیش نداشت. خیلی شکسته شدم نه؟ دستپاچه نگاهمو ازش گرفتم. نه، خیلی هم خوب شدی. تازه جا افتادی. گلیم خندید و گفت همه پیر میشیم دختر. این که قصه نداره. آره گلی خانم، همه پیر میشن. ولی ما به خاطر بلایی که سر این زن آوردیم بد پیر شدیم. همه خواب بودن و من و گلی و مهجبین تو رخت خوابامون نشسته بودیم. یاد شبایی افتادم که با مهری همینجوری تا صبح 3 میشستیم و حرف میزدیم. اما همین که یاد مهری افتادم بی هوا پریدم وسط حرف گلی. مهری کجاست مهجبین؟ زندگیش در چه حاله؟ مهجبین خندش رو جمع کرد. بعد از فوت خان بابا و رسوایی بعدش جمع کردن رفتن جنوب. میگفت اگه اینجا بمونن زخم زبونای مادر شوهرش خودش و زندگیشو نابود میکنه. خیلی دلم میخواست بپرسم کدوم رسوایی، ولی دندون سر جیگر گذاشتم و چیزی نگفتم. اون شب تا خود صبح از زندگیم واسش گفتم و اون با جون و دل بهم گوش داد. مو به مو از اتفاقایی که افتاده بود واسم. حتی آشناییم با مصطفی و دلیل برگشتنم به عمارت.
هوا دیگه روشن شده بود که سرمون رو بالش گذاشتیم. دیارا، میدونم سختی زیاد کشیدی، ولی گلنسا رو ببخش. تاوان بدی پس داده. به خدا عشق به جمال چشماشو کور کرده بود که اونقدر ساده لوحانه واسه خاطر به دست آوردن جمال دم به تله بانو داد. تو رخت خواب چرخی زدم و برگشتم طرفش. باور کن من کینه ای از کسی به دل نگرفتم. من از زندگی الانم خیلی راضیم. شاید اگه اون دوتا اون کارا رو با هم نمی کردن من هیچ وقت به اینجا نمی رسیدم. انگار که با حرفام کمی خیالش راحت شده باشه چشماشو رو هم گذاشت. من اما سرم پر از فکر و خیال بود. این 2 روز بدترین و سخت‌ترین روزای زندگیم بود و هیچ فکرشو نمی کردم با این چیزا روبرو بشم. چشمم تازه گرم خواب شده بود که با صدای جیغ زنی از خواب پریدم. اولش خیال کردم خواب دیدم. ولی نگاهم که به صورت رنگ پریده مهجبین افتاد، قلبم به تپش افتاد. مهجبین همون جور که هول هولکی شالشو سر می‌کرد، از اتاق زد بیرون. یا امام غریب، خودت یه رحمی بهمون کن. دلم گواه بد میداد. هول و دستپاچه چادرمو سر کردم. صدای جیغای گلنسا بود که همه رو از خواب بیدار کرده بود. دویدم سمت اتاقشون. تو دلم التماس کردم که فکرم اشتباه باشه. اما اشتباه نکرده بودم. وقتی رسیدیم دم اتاق که گلنسا خودشو انداخته بود رو جمال و اونو بغل کرده بود و جیغ میکشید و مهجبین مات و مبهوت وسط اتاق نشسته بود. دلم آتیش گرفت واسشون. صدای ناله های گلنسا و دختراش دل سنگ و آب میکرد. با فاصله از مزار جمال ایستاده بودم و گریه میکردم. یه حال غریبی داشتم. یه چیزی بین دلتنگی و غربت. هوای قبرستون اما داشت بدجوری خفم میکرد. مردم ده تک و توک می اومدن یه فاتحه میدادن و میرفتن. یاد مراسم احمد و علی افتادم. از چندین و چند تا دهون طرفتر آدم اومده بود واسه دیدن خان بابا. دلم واسه غربت جمال بیشتر گرفت و حقیق گریه هام بلندتر شد. بابام جان، نکن اینجوری با خودت. اون تازه راحت شد. به خدا به بهترین شکلم رفت. ببین خدا چقدر دوستش داشت که بهش فرصت داد تا ازت حلالیت بگیره. به زور از پس پرده اشکی که چشمامو پوشونده بود حاجی و مصطفی رو دیدم. مصطفی فاصلش رو با هم کم کرد و شونه به شونم وایساد. دیارا جان، بیا بریم که همه رفتن. نگاهمو دور تا دور قبرستون چرخوندم. دلم پر میکشید واسه دیدن احمد که 2 تا ردیف اون طرفتر خاک شده بود. با پشت دستم اشکامو پاک کردم. مصطفی، میخوام برم سر خاک احمد. لبخند محوی زد و ازم فاصله گرفت. انگار پر کشیدم سمت قبرش. سنگ قبر خاک گرفته‌ای که به زور نوشته‌هاش به چشم می‌خورد. روی زمین نشستم و دستم روی برجستگی‌های اسمش کشیدم. بمیرم واسه قربتت احمد. من بعد تو دوباره یتیم شدم احمد. تو تنها کسم بودی. پشت و پناهم بودی. وقتی رفتی یه جوری تنها شدم انگار همه رفتن. ببخش که نتونستم آرزوهاتو برآورده کنم. ببخش که مجبور شدم واسه خاطر اشتباه دیگرون بچه‌هامونو از این ده و آدماش دور کنم. ببخش منو احمد. ببخش اگه تو این سالها بهت وفادار نموندم. منو ببخش احمدم. ببخش. دست گلی که روی شونم نشست اشکامو تون پس زدم. نمیخواستم خلوت تو به هم بزنم. ولی اگه صلاح بدونی بچه‌ها رو بیارم سر خاک پدرشون. سرمو تکون دادم و چادرمو جلوتر کشیدم. بهار نگاهشو از گلی که داشت با سرانگشتش روی سنگ قبر احمد ضربه میزد گرفت و کارشو تکرار کرد. احساس میکردم همه آدمایی که توی قبرستونن نگاهشون روی من و بچه‌هامه و دارن تو دلشون میگن این همون عروس احمده که کل خاندان رو رسوا کرد. معصب دور و برم و نگاه کردم که مهجبین دستش رو روی شونم گذاشت. دیارا، میشه یه سرم به بیبی و خان بابا بزنی؟ بذار لااقل اینجوری نوه هاشون رو ببینن. حس بدی داشتم. حس شرم و خجالت تو هم با عصاب وجدان. خان بابا و بیبی با فاصله کمی از احمد خاک شده بودن. دستم رو روی سنگ قبر خان بابا کشیدم. دیارا، بیبی رو حلال میکنی؟ با چشمای خیس اشکم زل زدم به مهجبینی که یکم اون طرفتر سر خاک بیبی نشسته بود. دیارا، بیبی خیلی عذاب کشید. بعد از فرار بانو و سکته جمال بیبی منقدر قصه خورد که دق کرد. به خدا که شبی نبود که با گریه التماس خدا رو نکنه به خاطر ظلمایی که در حقت کرد. نفس عمیقی کشیدم تا جلوی ریختن اشکامو بگیرم، ولی موفق نبودم و تا دهن باز کردم بغضم دوباره شکست. من همه ی آدمای اون عمارت رو بخشیدم مهجبی. همه رو. لبخند تلخی به روم زد و بلند شد. به قول خان بابام الکی نبوده که احمد اونطوری خاطرخواد شده بود. همش به خاطر این ذات پاکت بوده. پشت بندش از روی زمین بلند شدم و
دست بهار رو گرفتم. هوای اون قبرستون و اون ده داشت واقعا خفم میکرد. دلم میخواست هر چی زودتر برگردم تبریز. دلم هوای آرامش اون شهر و سکوت خونمو کرده بود. صدای خنده های بلند گلی و شیطنت بچه ها. بابام جان، اگه کارتون تموم شده جمع و جور کنید تا برگردیم. نمیخوام به شب بخوریم. کجا حاجی؟ اینجا خونه دیارا و بچه هاشه. حاجی پشت‌بند این حرف محجبین لبخند ملیحی زد و نگام کرد که یعنی هر جور خودت صلاح میدونی. چادرم رو سرم مرتب کردم و گفتم محجبین جان، ازت ممنونم، اما من و بچه هام خونه داریم و من سر کار میرم. 2 روز دیگه هم تعطیلات تموم میشه، من باید برگردم کارگاه. نگاهش یه جوری غم گرفت که معلوم بود دلش نمیخواد تنهاش بذارم. اما من تو اون عمارتی که انگار تو هواش گرد غم پاشیده بودن خفه میشدم. اما این عمارت حق امید احمده. آرزو داشت بچه هاش اینجا زندگی کنن. این حرفی که محجبین زده بود از صبح فکرش تو سر خودمم میچرخید. ولی نمیتونستم آرامش خودم و بچه هامو فداش کنم. اگه میموندم مردم ده تا آخر اون بچه هامو با دست نشون میدادن و تا ابد باید چوب قضاوتاشون میخورد به تنم. واسه همین با لبخند رو کردم به محجبین. محجبین جان، این عمارت حق شما هاست. حق شماهایی که توش زندگی میکنید. من و بچه هام چیزی از اینجا نمیخوایم. خب لااقل بذار وصیت بیبی رو عملی کنم. دستمو گرفت و با خودش کشون سمت اتاق بیبی. یاد روزی افتادم که بیبی صدام کرد تو اتاقش و از توی صندوقچه قدیمیش انگشترش رو در آورد و دستم کرد. بیا بگیرش. اینو بیبی دم مرگش بهم داد. مثل اینکه وقتی داشتی میرفتی از دست در آوردی و گذاشته بودی تو تاقچه اتاقت. بغضمو به زور قورت دادم و از دستش گرفتمش. که گفت شاید باورت نشه دیارا، ولی همین انگشتر یه جوری بیگناهی تو ثابت کرد و پای آبروت وایساد که بیبی تا لحظه مرگش ازت حرف میزد و میگفت این انگشتر حق زن احمده. اشکامو پس زدم و نگاهمو دوختم به محجبین تا واسم از تمام ماجراهای این چند سال اخیر بگه. و اما حالا با هم میریم تا برای دقایقی از زبان محجبین بشنویم که بعد از فرار دیارا در عمارت تیمورخان چه اتفاقاتی افتاد. چند روزی بود حس می‌کردم رفتار دیارا عجیب غریبه. درست از شبی که توی برف گیر کرد حس می‌کردم از یه چیزی می‌ترسه. صبح کله سحر ناشته‌ای خورده نخورده، سبدایی که ننه آماده کرده بود واسه مهری رو زدم زیر بغلم و رو افتادم سمت اتاقش. زن داداش، میخوام برم یه سری به مهری بزنم. امروز فرداست که زایمان کنه. میخوام کنارش باشم. اونا چیه تو دستت؟ سبدو بالا کشیدم و گفتم ننه خوراکی گذاشته واسه مهری. تو نمیای؟ آخه مهری دلش واسه تو و بچه‌ها تنگ شده. اما خجالت میکشه با اون شکم بر اومده جلوی چشم بیبی تا بخوره. خودت میدونی که. خب باشه. اگه میخوای یکیشو بذار من میارم. از خدا خواسته یکی از سبدا رو گذاشتم زمین و ازش خداحافظی کردم. تا برسم خونه تموم فکرم پی دیارا و لپای گل انداختش بود. تصمیم گرفتم تو اولین فرصت باهاش حرف بزنم. حس می‌کردم یه اتفاقایی افتاده که من ازش بیخبرم. تا بعد از ظهر خونه یه مهری موندم و هرچی انتظار کشیدم تا دیارا و بچه‌ها بیان خبری نشد که نشد. نمیدونم چرا یهو دلشوره افتاد به جونم. سعی کردم مهری متوجه حال بدم نشه و جا گذاشتن چند تا تیکه از وسیله‌ها رو بهونه کردم و برگشتم عمارت. همه خواب بودن و عمارت غرق سکوت بود. پامو که توی عمارت گذاشتم دست و پاهام نمیدونم چرا شروع کردم به لرزیدن. به دلم بد افتاده بود و وقتی دیارا و بچه‌ها رو توی اتاق ندیدم حالم خرابتر شد. ننه توی مطبخ سرگرم بود. ننه، دیارا رو ندیدی؟ هینی کشید و دستش رو روی قلبش گذاشت. دختر، چه عین جن ظاهر میشی؟ نمیگی من پیرزن سکته میکنم؟ کلاف سرمو تکون دادم. ببخشید ننه، نگرانم. آخه دیارا نیست. مگه نیومد خونه مهری؟ والا واسه نهار که نبودش، خانم بزرگ گفت با هم رفتید خونه مهری. دست باچه رو برگردوندم و دویدم سمت اتاق خان بابا و در نزده پریدم تو. خان بابا، بیچاره شدیم. دیارا نیست. نکنه به سرش زده باشه. خان بابا لبه پنجره اتاقش نشسته بود و چش دوخته بود به باغ برف گرفته ی عمارت که بیبی عصبی هولم داد کنار. چی میگی تو واسه خود دختر؟ خودم دیدمش داشت میومد خونه مهری. دویدم دنبالش. بیبی، من خونه مهری بودم. دیارا اصلا اونجا نیومد آخه. بیبی این برق گرفته ها نگام کرد. انگار که تازه شستش خبردار شد چه اتفاقی افتاده. شوکه نشست وسط راه رو و دو دستی زد تو سرش. یا امام هشتم.
با صدای داد و فریاد بیبی همه از خواب بیدار شدن و دورمون جمع شدن. واسه منی که اون همه با دیارا صمیمی بودم، باور حرفای صدمنگ قازبانو و گلنسا سخت بود. اصلا غیر قابل باور بود. چجوری باور می‌کردم که دیارا فرار کرده؟ جمال عصبی چند نفر رو اجیر کرد تا ده و اطراف دهو بگردن. خان بابا با یه حال خراب کنج راه رو نشسته بود و زیر لب حرف میزد. من میدونم که فرار کرده و رفته. به خدا مطمئنم. واسه همینم اومد ازم خداحافظی کرد و اجازه گرفت که بره خونه مهری. هیچی به ذهنم نمیرسید تا واسه آروم کردن خان بابام بگم. صدای ناله نفرین کردنای بیبی اما حالمو خراب میکرد. دلم نمیخواست قبول کنم دیارا فرار کرده. آخرای شب بود که جمال با یه حال خراب برگشت امارت. همه چش دوخته بودیم به دهنش تا یه حرفی بزنه. شاید خدا قهرش بگیره. ولی اون لحظه حاضر بودم بگه گرگی چیزی بهش حمله کرده ولی فرار نکرده. بانو یه لیوان بزرگ چای نبات درست کرد و گرفت جلوی روی جمال. جمال خان، قربون قد و بالات بشم. اینقدر هرس نخور آقا. یه بلایی سرت میاد خدایی نکرده. اون وقت ما بدون شما چیکار کنیم؟ جمال عصبی لیوان چای نبات رو پرت کرد تو دیوار. چی داری میگی زن؟ رسوا شدم. بی آبرو شدم. زنی که فرار کرده معلوم نیست کجا رفته، انگار که آب شده رفته تو زمین. تو بهم میگی آروم باشم؟ با حرف جمال اس کردم کل عمارت دور سرم میچرخه. اون شب بدترین شب زندگیم بود. تا صبح صدای داد و هوار جمال و گریه های بیبی تو گوشم بود. تا خود صبح چش رو هم نذاشتم. هزار جور فکر ناجور میومد تو سرم و دلم نمیخواست هیچ کدومو باور کنم. خورشید تازه طلوع کرده بود که صدای جر و بحث 2 نفر رو تو حیاط عمارت شنیدم. با خیال اینکه شاید خبری از دیارا شده باشه و کابوسای شب گذشته تموم شده باشه، دویدم پشت پنجره. یه مرد جوون با دربون عمارت کلکل میکرد و سعی داشت وارد عمارت بشه. کنجکاو شدم و هلهلکی شالم و دور سرم پیچیدم. ورا افتادم سمت ایوون. پشتبند من، جمال و بیبی و باقی اهالی عمارت هم اومدن توی ایوون. هی مرد، چه خبر کله سحری؟ آقا شرمنده، نمیدونم کیه. میخواد شما رو ببینه. هرچی هم میگم الان وقتش نیست. گوشش بدهکار نیست به این حرفا. مرد غریبه خودشو از لای در انداخت تو حیاط. جمال خان، به خدا خبر دارم واسهتون. با حرفی که مرد غریبه زد، قلبم شروع کرد تون تون زدن. بنال ببینم چی میخوای بگی؟ آقا، به خدا خودم دیروز خانومتون رو دیدم که با بچه‌هاتون داشتن از تو جاده میرفتن. اونم با یه مرد غریبه. آقا به خدا اون لحظه نمیدونستم که چه اتفاقی افتاده. وگرنه جلوشون رو میگرفتم. حس کردم گوشام اونقدر داغ شده که داره آتیش میگیره. باورم نمیشد. دلم میخواست دست بندازم و نفس اون مرد رو ببرم. جمال عصبی داد زد. اون مرد کی بود؟ نشناختیش؟ اصلا از کجا معلوم؟ داری راست میگی. شاید میخوای با بدنام کردن اهالی عمارت آبروی تیمورخانو ببری. مرد ترسیده آب دهنش رو قورت داد. آقا به خدا به جون بچه‌هام قسم راست میگم. دروغم چیه آخه؟ آقا، آبروی خانه‌دهمون آبروی خودمونه. اون یارو ناموس‌دزد رو میشناسمش. آقا، اگه بخوای میبرمتون دم خونش. اسمش مراده. جمال که صورتش از شدت عصبانیت و هرس خوردن سرخ شده بود، عصبی داد زد. محمود، اسبا رو آماده کن. میریم سراغش. فقط وای به حالت اگه دروغ گفته باشی. اونقدر حالم از حرفایی که شنیده بودم بد بود که نفهمیدم کی داداش جمال رفت و کی ما برگشتیم تو خونه. بیبی با مشت توی سینه‌اش میکوبید و نفرین میکرد و با نشونه‌هاشو ماساژ میداد. اما من تموم فکرم پی اون مردی بود که دیارا باهاش رفته بود. تا شب هیچ خبری از جمال نشد. بیبی عین مرغ سرکنده شده بود و بیقراری میکرد. اون روزا عمارت تو بدترین حالت ممکنش بود. حتی بدتر از روزی که فهمیدیم بانو سر جمال رو کلاه گذاشته و رفته. آخرای شب بود که جمال با یه حال زار و داغون برگشت. همه چشم براش نشسته بودیم. پسر، دهن باز کن بگو ببینم چی شده. چه خبره تو این عمارت؟ دلم بیشتر از همه واسه خان بابا میسوخت. چی میخوای شده باشه تیمور خان؟ عروس عزیز دردونت با یه مرد نامحرم فرار کرده و خلاص. خان بابا بدون اینکه حرفی بزنه نشست زمین. صدای گلنسا و بانو که سعی داشتن چوب زیر آتیش این ماجرا بذارن حال منو خرابتر میکرد. وای جمال خان، خدا مرگم بده. خودش رفت به جهنم. بچه‌ها رو چرا با خودش برده؟ نگاهم خیره موند به گلنسایی که از آب گلالود ماهی میگرفت. جمال خان، میگم صبونم لال نکنه دست کجی کرده باشه. با این حرف بانو ستایی دویدن سمت اتاق دیارا. حس میکردم کل عمارت
داره دور سرم میچرخه. بیبی کنج دیوار نشسته بود و گریه میکرد. طولی نکشید که صدای داد و هوار جمال بلند شد. خدا ازش نگذره. هرچی بوده و نبوده رو با خودش برده. خان بابا سرشو به دیوار پشت سرش تکیه داد. مال و منال میخوام واسه چی وقتی نور چشمامو برده. جمال حمله کرد به خان بابا. بفرما تیمور خان. عروس بدکاری که کرده بودیش عزیز دردونه و خانم امارت لختمون کرده و رفته. پیرمرد، تو چقدر ساده‌ای که به بهونه دیدنت اومده سراغ تو، سرتو گرم کرده و هر چی داشتی و نداشتی برده. باورم نمیشد دیارا همچین کاری کرده باشه. هرچی پول و طلا تو اتاق ما هم بوده برداشته. مشکوک نگاهی به گلنسا کردم و گفتم زن داداش چی داری میگی؟ اون کی رفته تو اتاق تو؟ حالا چون همه چی آوار شده رو هم دیگه همه گناه رو نندازین گردنش. جمال عصبی حمله کرد به هم و گردنمو تو چنگش گرفت. به خدای احد و واحد قسم اگه ببینم یکی تو این عمارت طرف اون زنیکه رو گرفت خفش میکنم. میگردم از زیر سنگم شده پیداش میکنم و بلایی سرش میارم که مرغای آسمون به حالش زار بزنن. 2 روز از اون شب میگذشت و حال روز اهالی عمارت رفته رفته بدتر میشد. انگار که با گذر زمان تازه میفهمیدیم چی به سرمون اومده. شده بودیم نقل دهن اهالی ده و هر روز یه حرف جدید به گوشمون میرسید و همین داغ جمالو تازه تر میکرد. 5 روز از رفتن دیارا گذشته بود که صدای با مشت کوبیده شدن دروازه عمارت رو شنیدم. این مدت اونقدر منتظر اتفاقای بد و خبرای ناجور بودم که با هر صدای قلبم تون تون میکوبید به دیواره سینم. پرده رو زدم کنار و جمال دم در عمارت دیدم که با چند تا مرد حرف میزد. بعد از چند دقیقه جمال عصبی برگشت تو عمارت که یهو بیبی رفت سمتش و یقه‌شو گرفت تو چنگش. چی شده؟ نکنه اون زنی که پیدا شده؟ آره. جمال دستشو پس زد. نه خیر بیبی خانم. گنده یکی دیگه از کاراش در اومده. بذار ببینم چه خبره بعد میام بهت میگم. تو اون شرایط فقط فکر خان بابا بودم. دویدم تو اتاقش و کنارش نشستم. همون جای همیشگیش نشسته بود. من و خان بابا بیشتر از باقی اهالی عمارت به دیارا دل بسته بودیم. واسه همینم درکش میکردم و میدونستم که الان حالش از منم خرابتره. خان بابا میشه قصه نخوری؟ به خدا دلم میگیره وقتی اینجوری میبینمت. بدون اینکه نگاهش رو از حیات برف گرفته برداره آروم لب زد. کاش میمردم و این روزا رو نمیدیدم دخترم. بغضی که چند روز بود چنگ انداخته بود به گلوم با این حرف خان بابا شکست. خان بابا اینجوری نکن تو رو خدا. یه بلایی سرت میاد من دق میکنم و به زور لبخند کمجونی نشوند روی لباش. من جون سخت‌تر از این حرفام دختر. 2 تا پسرام جوون مرگ شدن. من هنوز هستم. آخ که چقدر سخت بود که هیچ کاری واسه خوب شدن حالش نمیتونستم بکنم. نزدیکای عصر بود که جمال برگشت عمارت. سر تا پا شمع غرق گل بود. وقتی اون ریختی دیدمش دلم ریخت که نکنه بلایی سر دیارا آورده باشه. بیبی هم وحشت زده دوید و رفت سراغش. حس می‌کردم اما پاهای من جون نداره و نمیتونم حتی یه قدم بردارم. جمال عصبی فریاد زد. بیبی بیچاره شدم. بی‌آبرو شدم شهره عام و خاص. زنی که اون بی‌شرفو از بین برده و رفته. دستمو به دیوار گرفتم تا مبادا نقشه بر زمین بشم. چی میگی پسر؟ هیچ حالیت هست چی داری به هم میبافی؟ نکنه زده به سرت. کیو از بین برده؟ جمال عصبی داد زد. چرا متوجه نمیشید؟ 2 نفر جسم بیجون همون یارو که باهاش فرار کرده بود و تو بیابون پیدا کردن. مثل اینکه با یه قلب سنگ کارشو تموم کرده. جسم بیجون یارو اونقدر تو برف مونده بود که خشک شده بود. احساس کردم دل و رودم داره به هم میپیچه. باورم نمیشد دیارا کسی که شب و روزمو باهاش سر کرده بودم همچین آدمی باشه. اون شب خان بابا حالش خیلی بد شد. بیبی و جمال خیلی سرزنشش کردن که اگه سجل بچه‌ها رو به اسم جمال گرفته بود حال روزمون الان این نبود. فردا صبحش خان بابا و جمال تصمیم گرفتن همراه رجب برن شهر به دیارا بگردن. چون تنها کسی که از محل کار قدیمی دیارا خبر داشت فقط رجب بود. اما در نبود مردای عمارت بانو اونقدر بد دیارا رو گفت و پشت سرش حرف زد که حتی منی که نزدیکترین آدم عمارت بودم بهش همه چیزو باور کردم. چه برسه به بیبی و بقیه. خدا رو شکر می‌کردم تو همون گیرودار مهری دردش گرفت و زایمان کرد و عمه حسابی سرش گرم بود به اون. وگرنه شب تا صبح می‌خواست رو اعصابمون راه بره که من از اول بهتون گفتم این دختر معلوم نیست ننش کیه باباش کیه. یه هفته طول کشید تا خان بابا و جمال برگردن. نمیدونم چرا ولی دیگه دلم نمی‌خواست دیارا پیدا بشه. تو اون اوضاع خفقان‌آور عمارت
اگه دست جمال بهش میرسید قطعا اتفاقای خوبی نمیافتاد. وقتی جمال گفت عین یه قطره آب شده رفته تو زمین، یه نفس راحت کشیدم. دلم فقط به حال خان بابام میسوخت. اون تنها دلخوشیش بعد از احمد امیدش بود که اونم ازش گرفته شده بود. اما بعد از اون ماجرای پیدا شدن جسم بیجون مراد، هیچ کسی حق نداشت تو عمارت اسم دیارا و بچه‌هاشو بیاره. از اون طرفم اوضاع جوری شده بود که رومون نمیشد پامونو از عمارت بذاریم بیرون، چون اونقدر حرف و حدیث پشتمون زیاد شده بود که کسی واسه اهالی عمارت تره هم دیگه خورد نمیکرد. خان بابا و احمدم کرک و پرشون حسابی ریخته بود و به قول خودشون اونقدر بی‌آبرو شده بودن که دیگه نمیتونستن قدلم کنن. 2 هفته از رفتن دیارا میگذشت که حس کردم حال خان بابا اصلا خوب نیست. تمام شب و سر سجاده میشست و دعا میکرد. اما دیگه جفتمون باور کرده بودیم دیارا بهمون نارو زده و رفته. انگشت نمای تمام آبادی‌های اطراف شده بودیم. هر روز یکی از بزرگای آبادی میومد دیدن خان بابا و جوی احوالش میشد. دیدارایی که اصلا به مزاق خان بابا خوش نمیومد، چون تهش توش پر از حرف و کنایه بود. دلم میخواست داد بزنم بگم دست از سرمون بردارین. آخه همین حرف و حدیثای مردم شده بود نمک رو زخممون. خان بابا اما روز به روز بیشتر تو خودش فرو میرفت. شب آخر رو خوب یادمه. نشستم کنارش و التماسش کردم که اینقدر قصه نخوره. سر سجادش نشسته بود و دعا میخون. خان بابا، تو رو به هر کسی که میپرستی قسمت میدم اینقدر قصه نخور. سرمو کشید تو بغلش و بوسید. دختر، نمیخواد تو قصه من پیرمردو بخوری. من آفتاب لب بومم. اون آخرین باری بود که خان بابام سرمو بغل گرفت و بوسید. آخرین باری بود که صدای نماز خوندنش تو عمارت پیچید. صبح با صدای داد و فریاد بیبی از خواب پریدم. دلم نمیخواست باور کنم. اما خان بابای نازنینم پر کشیده بود. اونقدر قصه خورد تا دق کرد و مرد. با مرگ خان بابا کینه عمیقی از دیارا تو دل هممون نشست. جمال شده بود عین دیوونه ها. شبا تا صبح تو حیاط عمارت قدم میزد و با خودش کلنجار میرفت. هیچ کسی حتی بانو جرأت نداشت باهاش هم کلام بشه. اون روزا جز بدترین روزای عمارت بود. جمال عقلشو از دست داده بود و خانده از دنیا رفته بود. از اون طرفم که دولت وقت سر ناسازگاری با خان و خانزاده ها برداشته بود. اهالی ده هم هر روز شکایت و شکوه می‌کردن که چرا امور ده و کشاورزا رو به امون خدا ول کردین. بیبی اما با اینکه عزادار بود و چله نشین شده بود، سعی می‌کرد مشکلات مردم رو حل کنه. شرایط عمارت و آبادی روز به روز اما بدتر می‌شد و رفتار جمال عجیب‌تر. گلنسا هم دائم از خونه این دعانویس به خونه اون دعانویس تو هر کدوم از آبادی‌ها که بهش میگفتن میچرخید تا مشکل جمال حل کنه. اون روزا داغ پر کشیدن خان بابا رو دلم بود و اصلا متوجه این نبودم که کی بانو خودش رو اینقدر به بیبی نزدیک کرد که ردخ و فتخ امور آبادی رو اینطور تونسته بود تو دستش بگیره. و زمانی به خودم اومدم که بیبی خونه نشین شده بود و جمال عین دیوونه ها با در و دیوار اتاقش دعوا میکرد و گلنسا در به در دنبال دعا و جادو چنبل بود و بانو شده بود همه کاری ده و عمارت. توی اون اوضاع داغون عمارت اما بزرگترین غم بیبی شوهر نکردن من بود. 18 سالم شده بود و واسه خاطر حرف و حدیثایی که پشت سرمون میزدن هیچ کسی حاضر نبود پاشو تو عمارت بذاره. چه برسه به این که بخواد داماد عمارت بشه. منی که به واسطه خانزاده بودنم 1000 تا خواستگار رنگ و رنگ و جور و جور داشتم، اما خان بابا اونقدر تاقچه بالا واسم میذاشت که رضایت به هیچ کدوم نمیداد. حالا به روزی افتاده بودم که بیبی با عمه دست به یکی میکردن تا یه نفر رو واسم پیدا کنن. به غرورم بر میخورد که اینجوری واسم پی شوهر میگشتن. اما هر وقت اعتراض میکردم بیبی میگفت میترسم سرمو بذارم زمین و تو همینجوری تنها بمونی. اینجوری که دستم از قبل بیرون میمونه. به این جمالم که دیگه امیدی نیست. پس باید یه سایه بالا سرت باشه. 8 ماهی از مرگ خان بابا میگذشت که پسر برادر شوهر عمه حاضر شد بیاد دختر یکی دونه تیمور خانو که اون روزا همه به چشم یه دختر مونده و ترشیده نگاش میکردن بگیره. بانو و بیبی با هم تصمیم گرفته بودن بدون هیچ بزن و بکوب و جشنی منو بدن به مهدی. منم هیچ اعتراضی نکردم، چون بعد از مرگ خان بابا دل و دماغ هیچ کاری رو نداشتم. اونم چه رسد به ساز و دهل عروسی. یه روز عصر ملا اومد و منو به عقد مهدی در آورد. حتی رغبت نکردیم رختای سیاه رو از تنمون در بیاریم. از اون روز پای مهدی باز شد به عمارت. جای این که من برم خونه شوهر، اون اومد عمارت ما. مرد خوبی بود. به مرور زمان بهش دل بستم. مهدی با پا گذاشتن به عمارت و ورودش به زندگیم
چشمامو باز کرد. هرچند دیر، ولی گاهی که یادش میافتم که چجوری عین کپک سرمونو کرده بودیم زیر برف تا بانو هر کاری دلش میخواد بکنه، دلم میخواد خودمو از بین ببرم. تقریبا 1 سال خورده از مرگ خانبابا میگذشت که یه روز بانو تمام دار و ندارمونو برداشت و همراه دخترش رفت و تنها چیزی که واسمون به جا گذاشت یه دست نوشته بود و از اونجایی که بانو سواد نداشت فهمیدیم دست نوشته کار کسیه که همراهیش کرده. نامه رو خطا به بیبی نوشته بود: نصرت خاتون، من همون دختر کلیم که 11 سال پیش جمال خاطرخواه شد و تو و شوهرت مخالف 100% این وسط بودین. اونقدر سنگ جلو پاش گذاشتین که مجبور شد به دور از چشم همه منو عقد موقت کنه و سالیان سال توی خونه کوچیک دور از خودش زندگی کنم. من تنها بچه‌مو به خاطر خودخواهی تو و امثال تو تنهایی زاییدم، ولی بازم جمال لایق ندونستید و پسر دومتون رو به عنوان خانه بعدی روستا انتخاب کردید. حتی وقتی هم که دست تقدیر پسر عزیز کردت و ازت گرفت، دست بردار نبودی و زنشو به عقد جمال در آوردی. با این کارا تو تمام این سالها ذره ذره تخم کینه رو تو دل من کاشتی. واسه همینم من در پی انتقام تمام سختیایی که به خاطر شما کشیده بودم پامو گذاشتم تو اون عمارت. اما تیر خلاصو وقتی خوردم که پسرت واسه فرار عروس بدکارت عقلشو از دست داد. لیاقت تو و امثال تو همین حال و روز الانتونه. من واسه همیشه از اون عمارت منحوس میرم. دنبالم نگردید چون هرگز پیدام نمی‌کنید. خوب یادمه وقتی مهدی نامه بانو رو با صدای بلند میخون جمال چه حالی داشت. شروع کرد به زدن خودش و بد و بیراه گفتن. رفتن بانو و نارویی که بهمون زد تیر خلاص بود. بیبی عین برق گرفته ها یه گوشه نشسته بود و زل زده بود به یه نقطه نامعلوم. گلنسا که هم دستش رو بهتر از هر کسی میشناخت دوی سمت اتاقا و همه جا رو زیر و رو کرد. برده، همه چیزو برده نامرد. همه چیزمونو با خودش برده. بانو کل طلاها و پول و جواهراتی که داشتیم همه رو با خودش برده بود. حتی چندی که وسایل عتیقه‌ای که توی اتاق خانبابا بودم با خودش برده بود. معلوم بود واسه این کارش مدت‌های زیادی نقشه کشیده بود. همون روز بعد از خوندن نامش مهدی همراه شوهر مهری شروع کردن به گشتن دنبالش. ولی همونطور که خودش گفته بود انگار شده بود یه قطره آب و رفته بود توی زمین و نبود که نبود. بعد از 4-5 روز تلاش بیفایده مهدی ناامید برگشت عمارت. بدتر از دست دادن پول و طلا و جواهراتمون رفتن آبرومون بود. دوباره شدیم نقل دهن اهالی ده و دیگه کسی واقعا واسمون ترحم خورد نمی‌کرد. این سری دیگه رسما از هستی ساقط شده بودیم. همون روزا بود که جمال رفته حالش بد و بدتر شد. مدام توی اتاقش بود و با هیچ کسی حرف نمیزد. حتی دیگه واسه خوردن غذا هم نمیدیدیمش. به جز برای مسترا به هیچ وجه من الوجوه از اتاقش پاشو بیرون نمیذاشت. هرچی هم طبیب آوردیم بالا سرش بیفایده بود. گلنسا هم هرچی دعا نویس آورد اثر نکرد. یادمه هنوز 1 ماه از رفتن بانو نگذشته بود که یه روز عمه اومد و خبر آورد که میخوان همراه مهری و شوهرش و بچه‌هاش برن جنوب زندگی کنن، چون خسته شده بودن از فشار این همه حرف و حدیث. با رفتن عمه از قبل هم تنها تر شدیم. بار کل عمارت رو دوش مهدی بود و روزگارمون به سختی میگذشت. چون واسه دوا درمون کردن جمال کلی از زمینامون رو مجبور شده بودیم بفروشیم. اون قدری که دیگه دخل و خرجمون با هم نمیخون. واسه همینم یه روز تصمیم گرفتیم کل خدمتکارا و کارگرای عمارت رو بفرستیم سراغ زندگی خودشون. بیرون کردن ننه آفتاب و خانواده‌اش اما خیلی کار سختی بود. ولی چاره چه بود؟ مهدی یکی از زمینای بالا تپه رو فروخت تا بتونیم به خانواده ننه آفتاب کمک کنیم، بتونن یه خونه واسه خودشون دست و پا کنن و یه زندگی جدا از ما واسه خودشون را بندازن. همون روزا بود که یه دعا نویس به گلنسا گفته بود حال بد شوهرت به خاطر سنگینی بار گناهای توئه. باید اعتراف کنی و از خدا طلب بخشش کنی تا حالش خوب بشه. گلنسا هم که دیگه حسابی مستاصل شده بود یه شب هممون رو دور هم جمع کرد تو اتاق جمال و اعتراف کرد به تمام کارایی که کرده بود. گلنسا در حالی که واسه حرف زدن دو دل بود نگاهش رو دوخت به گلای قالی. درست از همون روزی که پاشو گذاشت تو این عمارت نسبت به دیارا حساس بود، ولی اونقدر زرنگ و سیاست مدار بود که اصلا بروز نمیداد. من ساده لو هم اونقدر احمق بودم که حسادتم به دیارا واسه همه روشن و واضح بود. بانو خودش رو به هم نزدیک کرد و تا تونست ازم سوء استفاده کرد. به هم گفت اگه کمکش کنم دیارا رو از عمارت بندازیم بیرون کاری میکنه که دوباره تو دل جمال جاشم. من احمقم اونقدر پی این بودم که به چشم جمال بیام که اصلا به این فکر نکردم
که یه هوو چطور میتونه اون یکی هووشو تو دل شوهرش شیرین کنه. بعدشم چه میدونستم میخواد از بیبی و خانبابا انتقام بگیره. با کمک رجب یه مرد جوون پیدا کردیم تا خودشو به دیارا نزدیک کنه. کارامونم داشت خوب پیش میرفت و داشتیم به هدف نزدیک میشدیم. هرچند که دیارا دم به تله نمیداد. هدف بانو اما این بود که دیارا با مراد فرار کنه تا از چشم جمال بیفته، چون حس میکرد جمال داره بهش دل میبنده. البته خودش اینجوری میگفت و من آخرام باورم میشد. اون میخواست با بدنام کردن عروس عزیز دردونه خانبابا و مادر خانه آینده از این خانواده انتقام بگیره. ولی مراد سر خود رفت همه چیزو گذاشت کف دست دیارا و اونم از ترسش یه روز بی هوا بچه‌هاشو برداشت و رفت. ما موندیم و مرادی که از همه نقشه هامون خبر داشت. به خدا من آدمی نیستم که بخوام جون کسی رو بگیرم. هرچی به بانو گفتم با پول دهنشو ببنده فایده نداشت. خیر ندیده رجب و ترسون تا کار مرادو تموم کنه. با این کارش هم از شر مراد خلاص میشد، همین که تیر خلاصو به دیارا میزد. با حرفای گلنسا حس میکردم قلبم داره از تو دهنم میزنه بیرون. یعنی دیارا یه بیچاره بیگناه بود. یعنی هرچی بدبختی تو این مدت کشیده بودیم سر اون زنی که بود. بیبی با تمام شدن حرفای گلنسا شروع کرد به گریه کردن و نالیدن. ای خدا ازتون نگذره که نوه های دست گلم آواره کردین. الهی خدا بچه هاتون آواره کنه. گلنسا میونه حقیق گریه هاش به زور لب باز کرد. بیبی من به خدا نه مثل بانو دنبال پول بودم، نه مثل دیارا دنبال جا و مقام. من فقط خاطر جمالو میخواستم. هر کاری هم کردم واسه خاطر اون بود. حس میکردم بدنم کرخت شده و جون نداره. با صدایی که از ته چاه در میومد رو کردم به گلنسا. یعنی دیارا هیچی ندزدیده؟ طلاها، سکه ها، پس اونا چی؟ خجالت زده سرشو زیر انداخت. بانو همه رو قایم کرده بود. گفت بذار مطمئن بشن که فرار کرده. نمیدونستم میخواد خودش همشو بکشه بالا. مهدی که تا اون لحظه ساکت نشسته بود لعوا کرد. گلنسا خاتون، هیچ نشونی ازش نداری؟ یه حرفی، یه چیزی که بشه الان پیداش کرد؟ خوب فکر کن، شاید بشه پیداش کنی. گلنسا کلافه سری تکون داد. نه آقا مهدی، اون زرنگتر از این حرفا بود که گزک دست من بده. اگه زرنگ نبود که اینطور کلا سر من نمیذاشت و منو خام حرفاشو اسیر نقشه های شومش نمیکرد. اون شب حال بیبی خیلی بد شد. البته حال هممون بد بود. علل خصوص جمال که به خاطر عشق زندگیش زن برادر و بچه‌هاش آواره شده بودن. دلم خیلی بیقراری میکرد. راهمو کش کردم سمت اتاق دیارا. بیشتر از این که از حرفای گلنسا ناراحت باشم خوشحال بودم. خوشحال از این که دیارایی که اونقدر روش حساب باز میکردم بیگناه بوده. از یه طرفم دلم پر میکشید واسه خانبابا که اونقدر عذاب کشید تا دق کرد. سرمو گذاشتم روی رخت خواب بچه‌ها تا شاید دلتنگیم رفع بشه. عمارت رو سکوت شب فرا گرفته بود و جز صدای گریه‌های گلنسا صدایی به گوشم نمی‌رسید. تو تنهایی خودم به خاطراتم با دیارا فکر می‌کردم که یهو صدایی شنیدم. اولش فکر کردم اشتباه کردم، اما بعدش متوجه شدم نه. سر و صدایی از سمت اتاق جمال میاد. خودم رسوندم دم در اتاقشون و با وضعیتی که دیدم دنیا رو سرم آوار شد. گلنسا بالا سر جمال نشسته بود و تو سر و صورت خودش میزد. اول زبونم لال، فکر کردم جمال خدایی نکرده فوت کرده. اما وقتی نزدیک شدم متوجه شدم نه. انگار نصف صورتش کج شده بود. نصف بدنشم دیگه تکون نمیخورد و دستش بیجون کنارش افتاده بود. از فردای اون روز دوباره افتادیم پی این که طبیب از این ور و اون ور بیاریم. مهدی از شهر طبیب می آورد بالا سرش. حتی چند باری هم با خودش برد شهر. اما بیفایده بود. همون چند تا تیکه زمینی هم که واسمون مونده بود و دونه دونه فروختیم و خرج جمال کردیم. اما هیچ فایده‌ای نداشت و جمال حالش روز به روز بدتر میشد. بیبی هم همینطور. اونم با دیدن جمال مثل شمع روز به روز آب میشد. روزگارمون سخت‌تر از قبل شده بود. جوری که من مجبور شده بودم هر روز و هر شب بشینم و قالی ببافم تا بلکه با فروش اونا بتونیم اموراتمون رو بگذرونیم. البته هنوزم چند تا تیکه زمین داشتیم، ولی کفاف خرجمون رو اونطوری که باید نمیداد. یادم چند وقتی از افتاده به جا شدن جمال میگذشت که یه شب عجیب حالم بد بود. واسه همینم به مهدی گفتم میخوام برم یه سر به اتاق دیارا بزنم. تو سکوت عمارت تو اتاق نشسته بودم و چشمامو بسته بودم و تو عالم خیال با دیارا حرف میزدم که یهو در اتاق بی صدا باز شد. هراسون چشممو باز کردم. نور چراغ نفتی توی ایوون باعث میشد بتونم چهره بیبی رو تشخیص بدم. حتما اونم عین من
اومده بود تو اتاق دیارا تا یکم رفع دلتنگی کنه. تو هم اینجایی دختر؟ بله بیبی. محجبین. یه چیزی رو قلبم سنگینی میکنه. یه چیزی مثل عذاب وجدان. دختر بیچاره رو چقدر عذابش دادم. بیبی همونجور که اشک میریخت دستشو آروم کشید روی تاقچه‌ای که سرمدون و آینه و شونه سر دیارا بود که توی اون سکوت و تاریکی یهو صدای برخورد یه جسم کوچیکو با کف اتاق شنیدیم. بیبی نشست و دستشو روی زمین کشید و بعد از چند لحظه دستشو گرفت رو به ایوون تا به کمک نور چراغ نفتی ببینتش. ای وای دختر، ای وای. انگشتر خودمه که هدیه کردم به دیارا. دختر بیچاره همه طلاهاشو در آورده گذاشته و رفته. اما این از خدا بی خبرا برداشتن و قایمشون کردن تا ما خیال کنیم دیارا دزدی کرده. کار خدا رو ببین. این باید جا میموند از میون اون همه علنگو و سینه ریز تا بشه حکم تبرئه دیارا. بیبی بعد از زدن این حرفا انگشتر رو گرفت جلوی صورتم. بگیر دختر، بگیر و عین چشمات ازش مراقبت کن. اگه یه روزی یه وقتی تو گوشه‌ای از این دنیا دیارا رو دیدی، اینو بهش بده و بگو ما رو حلال کنه. به زور بغض توی گلومو قورت دادم. بیبی خودت نگهش دار. ایشالا برمیگرده خودت بهش میدی. دختر من معلوم نیست امشب و سحر کنم یا نه. رو حرفم حرف نیار. اگه فردا روزی من نبودم گلنسا رو به خاطر خطاهاش بیرون نکنی یه وقتا. اون از سادگی و حماقتش این کارا رو کرده. مادر بچه‌های برادرته. بذار همینجا زندگیشونو کنن. اون شب بیبی همونجا تو اتاق دیارا خوابید و ازم خواسته تنهاش بذارم. صبح روز بعد اما هر چی صداش کردم بیدار نشد و من از اونی که بودم تنها تر شدم. بعد از مرگ بیبی حال روزم خیلی خراب شد و اگه خدا به هم یه نیم نگاهی نمینداخت و یه بچه نمیذاشت تو دامنم قطعاً دق میکردم. اون روزا خیلی سخت بود واسم که بخوام با گلنسا زیر یه سقف زندگی کنم و اگه به خاطر وصیت بیبی نبود قطعاً بیرونش میکردم. مهدی اما بعد از گذشت چند ماه هنوزم تا میتونست تلاش میکرد واسه پیدا کردن بانو، اما بیفایده بود. بانو واسه خانواده ما عین یه کابوس بلند بود که یه روز چشم باز کردیم دیدیم هیچ نشونی ازش نمونده. گلنسا عاشق جمال بود، یه عاشق واقعی. واسه همینم تو تموم این مدت حتی یه روزم دست از پرستاری کردن و رسیدگی کردن بهش بر نداشت. اما تو تمام این سالها جمال فقط یه کلمه میگفت: دیارا. نمیدونم از سر خاطرخواهی بود یا عذاب وجدان، ولی هرچی که بود حال گلنسا رو خراب میکرد. تا بالاخره بعد از چند سال دیارا اومد به عمارت و داداش جمالم به محض گرفتن حلالیت از اون، انگاری که عمری چشم براش مونده باشه تا بخواد ازش حلالیت بگیره، آروم و آهسته یه شب خوابید و دیگه صبح نشد. و حالا ادامه داستان. موقع خداحافظی از محجبین هم خوشحال بودم هم ناراحت. خوشحال واسه خلاص شدن از عمارت و تمام ترس و نگرانیایی که سالها به دوش میکشیدم و ناراحت واسه اتفاقاتی که بعد از فرار من واسهشون رخ داده بود. ناراحت واسه حال بد آدماش، علل خصوص گلنسا که حتی حاضر نشد ازم خداحافظی کنه. با صدای استارت ماشین و بوق کوتاهی که مصطفی واسه آقا مهدی زد، نگاهمو از اهل عمارت گرفتم. دیدی گفتم ترس نداری دیارا؟ لبخند تلخی به گلی زدم. یه حالیم گلی، یه حال عجیب، انگار یه تیکه از قلبمو واسه همیشه تو اون عمارت پیش اون آدما جا گذاشتم. و اینطور بود که من واسه همیشه از اون عمارت و آدماش خداحافظی کردم و رفتم. و این شد آخرین دیدار من با اهل اون عمارت. نگاهی به صورتم توی آینه انداختم. بعد از سالها به اصرار گلی بند انداخته بودم به صورتم و حسابی رنگ و روم باز شده بود. هرچی گلی اصرار کرد که یکم سرخاب سفیداب کنم قبول نکردم. راستش از این که حاج خانوم همون یه ذره سرخاب رو هم بهونه کنه واسه به هم زدن خواستگاری میترسیدم. یه بلوز ساتن یشمی رنگ تنم کردم با یه دامن کلوش مشکی. رو سریمو که سر کردم گلی ضربه‌ای زد تو سرم. خاک تو سرت. شدی عین ننه جون خدا بیامرزم. آخه این چه ریختیه واسه خودت درست کردی؟ خیر سرت عروسی. این چه رنگیه؟ به خدا عقل تو کلت نیست. از 2 روز پیش که مصطفی اومده بود بهم خبر داده بود که میخوان خانوادگی بیان خواستگاریم و یه چند تا از اخلاقای حاج خانومو بهم گفته بود، گلی یه بند داشت به جونم غر میزد. گلی تو رو خدا دست از سرم بردار. خودت که میدونی مجبورم. مصطفی گفته تفلک میترسه مادرش باز یه حرفی بزنه من ناراحت شم. حالا فقط یه جلسه خواستگاری دیگه. بعد که قرار نیست هرچی اون گفت من به ساز اون برقصم. گلی رو ترش کرد و سرشو کرد اونور. جوراب شلواریای زخیمم رو تو مشتم گرفتم تا به دور از چشم گلی پام کنم. همه چی آماده است گلی؟ به بچه‌ها سپردی نیام بیرون از اتاق؟
چپ چپ نگام کرد. آره ننه جون، همه چی آماده است. نگو که اون چادرم میخوای سرت کنی. چادر رنگیمو رو سرم انداختم و گفتم گلی، هرچی من میگم نره تو میگی بدوش. بابا، میگم مصطفی ازم خواسته. حتما یه چیزی صلاح میدونه. گلی نفسشو پر صدا بیرون داد و رفت. درسته که مصطفی بهم گفته بود چادر سر کنم تا گزک دسته هاش خانم ندم. ولی اگرم اون چیزی نمیگفت، من امشب حتما چادر سر میکردم. 5 ماه از اون روزی که از عمارت زدیم بیرون میگذشت و من هنوز نتونسته بودم یه لحظه اون حال و هوای غمزده رو فراموش کنم. گلی که رفت و عجله نشستم رو زمین و جورابامو پام کردم. و زیر لب گفتم خدایا، خودت امشب و با این توپ پره هاش خانوم و زبون تند گلی به خیر بگذرون. صدای زنگ در حیاط که بلند شد، با اضطراب چادرمو سر کردم و دویدم سمت گلی. اومدن گلی، تو رو خدا باهاش کلکل نکنی یا. گلی همونطور که به سبک اون دوره چادرشو بیرو سری سر میکرد، چشخوره‌ای نثارم کرد و رفت سمت در حیاط. نگاهم که به پاهای بیجورابش افتاد، قلبم شروع کرد به تندتر زدن. یا الله عروس خانم. با خجالت به حاجی مرتضی سلام دادم و پشتبندش به 2 مردی که حدوداً 40-50 سالشون میشد و بعد هاش خانومی که صورتش رو سفت و سخت با چادر سیاهش پوشونده بود و من اصلاً متوجه نشدم جواب سلاممو داده یا نه. آخر از همه هم مصطفی وارد خونه شد. یه سبد گل مصنوعی که اون زمانا خیلی باب شده بود تو دستاش بود و یه کت و شلوار مشکی راه تنش بود. موهای بورشو حسابی روغن مالی کرده بود و زده بود بالا و چشمای عسلیش چنان برقی میزد که نگو و نپرس. شاید حاج خانم حق داشت راضی به این وصلت نباشه. مصطفی واسه من خیلی زیاد بود. واسه منی که تو زندگیم این همه خطا کرده بودم، زیادی زیاد بود. گلی ضربه‌ای به پهلوم زد. دختر، بگیر دیگه سبدو. دست بچه خشک شد. خجالت زده سبد گلو از دستش گرفتم و رفتم تو آشپزخونه. صدای خوشوبش گلی با حاجی مرتضی می اومد. میتونستم ندیده دندونای حاج خانومو بیخ گلوی گلی تصور کنم. دقایقی بعد به محض اینکه گلی صدام کرد، چای رو تو استکانای کمرباری که لب طلا ریختم و زیر لب بسم اللهی گفتم و راه افتادم سمت اتاق. نمیدونم چرا عین دخترای 14 ساله دلشوره داشتم و دستام از اضطراب میلرزید. چای رو که جلوی حاج خانم گرفتم دستم رد کرد. بغضمو به زور قورت دادم و نشستم کنار گلی. سینی رو هم بغل دستم گذاشتم. صورت مصطفی اما از حرص و عصبانیت سرخ بود. خوب میدونستم به خاطر این رفتار حاج خانم چه غوغایی تو دل مهربونش برپا شده. خب دیار خانم، بابام جان، خودت که خوب میدونی این شازده پسر ما خاطر تو خیلی میخواد. حاجی تفلک سعی داشت با حرفاش حرکت حاج خانمو لاپوشونی کنه، ولی من برخلاف همیشه حس میکردم حق داره که منو نخواد. من یه زن بیوه با 2 بچه، خیلی کم بودم واسه یه مردی این مصطفی که هیچی که کم نداشت، هیچ تازه زیادی هم داشت. نگاهم ناخودآگاه کشیده میشد سمت استکانای دست نخورده توی سینی بغل دستم. بابام جان، همه آدمای حاضر تو این اتاق میدونن که انتخاب اول و آخر آقا مصطفی شمایی و بس. حالا هر کی هر چی میخواد بگه. من پیرمردم راضیم به رضاش. هاش خانومم مطمئنم 4 روز باهات نشست و برخاست کنه دلش رضا میده. بابام جان، حالا اگه حرفی، سخنی، شرطی، شروطی داری بگو، ما در خدمتیم. زبونم عین یه تیکه چوب خوش شده بود. تا خواستم دهن باز کنم، هاش خانم با اخمای در هم تکونی خورد. بچه‌های عروس خانم کجان؟ نمیخواید صداشون کنید ما این نوه‌های آیندمون رو یه نظر ببینیم؟ عرق سرد نشست روی کمرم. میدونستم با این حرفاش میخواد گلی رو آتیشی کنه. ولی گلی زرنگ‌تر از این حرفا بود که گول بخوره. چشم هاش خانم، اجازه بدیم بله رو بهتون بدیم. نوه ها رو هم صدا میکنیم بیان. نگران نباشید. حاجی زیر لب لا اله الا الله گفت و نگام کرد. بابام جان، شرط و شروطی نداری؟ مصطفی قبل از من دهن باز کرد. حاجی، اگه اجازه بدین شرط و شروطشو به خودم بگه. شاید حرفی داره که نمیتونه تو جمع بزنه. حاجی خندید و ضربه آرومی پشت کمر مصطفی زد. ماشاءالله پسر، حقا که پسر خودمی. حسابی زن دوستی. بلند شو بابام جان. بلند شو برو تو حیاط 4 کلم حرف بزن باهاش، ببین چیا ازت میخواد. مصطفی زودتر از من بلند شد و راه افتاد سمت راهرو. دستام از حرص کارای حاج خانم میلرزید. پام که به حیاط رسید، یه نفس عمیق کشیدم و کمی هوا وارد ریه‌ام کردم. مصطفی رو برون وایساد و دستشو گذاشت رو سینه‌ش. دیارا جان، قربونت برم. من از طرف حاج خانم ازت معذرت میخوام. به قول حاج بابا قول میدم دوبار که باهاش بشینی و پاشی، عین خودم یک دل نه 100 دل عاشقت میشه. اصلا مگه میشه عاشق همچین عروسی نشد؟ به زور لبخند زدم که ادامه داد. خب خانوما، شرط و شروطی نداری؟
فقط یک کلمه از دهنم اومد بیرون. بچه‌هام. مصطفی پرید وسط حرفم. ببین دیارا، علاقه من به بچه‌ها بیشتر از تو نباشه کمتر نیست. پس نمیخواد نگرانشون باشی. اینو گفت و دستشو گذاشت رو چشمش و ادامه داد: رو تخم چشمام میذارمشون. دیگه چی؟ میشه بعد از عروسی نریمون شهر؟ یعنی همینجا بمونیم؟ من جز گلی کسی رو ندارم. مصطفی خندید، از همون خنده هایی که دلم واسش ضعف میرفت. حالا کی گفته قراره برگردیم به اون شهر؟ من این همه سال تو تبریز جون نکندم که حالا کار و کاسبیم که تازه جون گرفته رو ول کنم و برم. خیال تخت من تبریز موندگارم. دیگه چی خانوما؟ مهربون نگاش کردم. دیگه هیچی. سلامتی. چند قدم فاصله بینمون رو پر کرد. حالا قد یه وجه با هم فاصله داشتیم. زور زد تو چشمام و گفت: دیارا جان، تا ابد همینقدر خانوم بمون. همینقدر محکم. دقیقاً عین روز اولی که تو حوشه دیدمت. روزایی که واسه نگه داشتن زندگیت هر کاری میکردی. تا آخر عمر همینجوری بمون. حتی اگه من نبودم. با جمله آخرش حالم بد شد و گفتم: تو رو خدا از این حرفا نزن مصطفی. دستشو برد بالا و گفت: چشم. دیگه نمیزنم. منظورم این بود که دوست دارم همیشه همینطور زن محکم و قوی باشی. همیشه تو رویاهام زنی رو در کنارم حس می‌کردم که قوی و محکمه. حالا هم از تو میخوام همیشه همینطور بمونی. حالا هم اگه رضایت میدی تا به حاجی بگم یه استخاره بگیره و تاریخ عقد واسه همین هفته آینده مشخص کنه. دست باچه نگاش کردم. راستش من قبلش باید یه کاری انجام بدم. مصطفی مشکوک نگام کرد. خیر باشه. دیگه چه کاری مونده؟ خیلی وقتی که فکرش تو سرم اومده. میخواستم سر یه فرصت مناسب گلی رو ببرم دیدن خانواده‌اش. لبخندی که نشست روی لبای مصطفی، فهمیدم که این حرفم به مزاقش حسابی خوش اومده. به مولا که خیلی خانومی. به فکر همه چیز و همه کس هستی. خجالت زده سرمو پایین انداختم. خب خانوم، اینم به چشم. همین فردا حلش میکنه. دیگه چی؟ چشم سلامت آقا مصطفی. این جمله که از دهنم خارج شد، چشماش برقی زد. وقتی دوتایی خندون برگشتیم تو اتاق، همه سر زدن بهمون. خب بابام جان، سنگاتونو واکندین؟ خجل سرمو زیر انداختم. بله حاجی. خب الحمدلله. مبارک باشه. یه صلوات بفرستین. صدای صلوات فرستادنشون که قطع شد، پشت بندش گلی شروع کرد به کل زدن. گوشه ی لبمو گزیدم. حاج خانوم با اخمای درهم چادرشو جلوتر کشید. به درخواست حاجی گلی پاکت شیرینی رو هم باز کرد و دور اتاق چرخوند. حاجی تاریخ عقد و عروسی رو واسه جمعه هفته بعد مشخص کرد. هرچی هم حاج خانوم و دختراش اصرار کردن که باید واسه یه دونه پسرشون جشن بزرگی بگیرن، خود مصطفی قبول نکرد. من یکی اما بهتر از هر کسی میدونستم واسه خاطر شرم من از نگاه مردمه که قبول نمیکنه. اون لحظه دلم خیلی گرفت. من یه بار رخت عروسی تنم کرده بودم، ولی مصطفی اولین بارش بود و به خاطر من داشت ازش میگذشت. اون شب قرار بر این شد که عقد و عروسیمون با یه جشن مختصر و مفید تو خونه آنا برگزار بشه. همون جایی که قرار بود بعد از ازدواج با مصطفی توش زندگی کنیم. 3 روز بعد مصطفی به بهونه خرید اومد دنبالم. به زور گلی رو راضی کردم تا با همون بیاد. میگفت چرا اره اوره و شمسی کوره را میندازی دنبال خودت. بیچاره خبر نداشت که چه خوابایی واسش دیدم. اما وقتی که دید قرار سام و بچه‌ها رو هم دنبال خودم بیارم، حسابی شاکی شد. دختر، تو راستی زده به سرت. چرا میخوای پارو دم حاج خانوم بذاری؟ همینجوریش هم حسابی توپش پره. بذار من بمونم بچه‌ها رو نگه دارم. تو برو خرید تو بکن دختر. زوری هولش دادم تو ماشین. بشین گلی. حرف نباشه میخوام ببرمت یه جای خوب. تو این 3 روز طبق صحبتایی که تو این چند سال در مورد خانواده گلی باهاش داشتم، اطلاعاتی به مصطفی دادم. طفلک اونقدر گشته بود تا تونسته بود یه نشونی از خانواده‌اش پیدا کنه. مثل این که بعد از ازدواج گلی و اتفاقاتی که افتاده بود، از محله قدیمیشون رفته بودن. هم استراب داشتم، هم خوشحال بودم که میخوام دستشو بذارم تو دست خانواده‌اش. گلی مشکوک دور و برش رو نگاه میکرد. آقا مصطفی، هیچ معلوم هست کجا میریم؟ اینجا که سمت بازار نیست. با ترسا به دهنم غور دادم و برگشتم طرفش. اول میخوایم بریم دیدن یه عزیز. مشکوک تا یه ابروشو بالا داد که گفتم خونه ی آمیرزا طاهر. گلی هر وقت از خانواده‌اش واسم حرف میزد از آتاش اینجوری اسم میبرد. دلهوره داشتم و اخمای گلی که رفته تو هم گره میخورد دلهورمو بیشتر میکرد. مصطفی که صورت گلی رو از تو آینه نگاه میکرد نگران شد و ماشین رو گوشه خیابون پارک کرد. گلی خانم، این یکی از شروط دیارا واسه ازدواجمون بود. ازم خواست شما رو ببرم دیدن خانواده‌تون. لطفاً نه نیارید. از رنگی مصطفی خندم گرفت.
سعی داشت از ضعفی که گلی نسبت به هم داره سوء استفاده کنه تا مبادا با این کارمون مخالفتی کنه. ولی من نمیخوام ببینمشون. مگه اونا تو این همه سال سراغی از من گرفتن؟ مصطفی اما کم نیورد. گلی خانم، شما جای خواهر بزرگتر منید. این حرفا ازتون بعیده. مگه میشه پدر و مادری به این راحتی یا بچه‌شون رو فراموش کنن؟ قطعاً که سراغتون رو گرفتن. نذارید چشم انتظار بمونن. سیبک گلوشو میدیدم که بالا و پایین میشه. ولی نمیخواست خودشو ببازه. فقط به خاطر دیارا. سام با دقت نگامون میکرد. مصطفی ماشین رو روشن کرد و دوباره راه افتاد. دلم میخواست یه جوری دلداریش بدم. ولی من مثل اون زبونم کار نمیکرد. نه تنها زبونم که حتی عقلم هم اینجور وقتا کار نمیکرد. دلم میخواست مثل خودش بلد باشم و یه جوری حال دلش رو آروم کنم. ولی من نابلدتر از این حرفا بودم. از آینه بغل ماشین که نگاش کردم دلم گرفت. سرشو چسبونده بود به شیشه ماشین و چشماشو بسته بود. قرار بود بعد از 20 سال خانواده‌شو ببینه. و شاید حالش به بدی من زمانی که میخواستم به عمارت برگردم بود. ماشین که جلوی یه خونه بزرگ وایساد، هولکی پریدم پایین و در طرف گلی رو باز کردم. گلی، من مثل تو بلد نیستم حرفای قشنگ بزنم و دلداری بدم. حتی مثل تو بلد نیستم یه جوری بغلت کنم که دردات یادت بره و حس نکنی چی کشیدی به خاطرشون. حتی الان تو این شرایطم بغض گلومو گرفته و بلد نیستم یه چیزی بگم تا خنده بیاد رو لبات. ولی میدونی که چقدر واسم عزیزی. اشکش که چکید روی گونه‌اش، قلبم آتیش گرفت. سام کنارم ایستاد و گفت: خاله دیارا، اینجا کجاست؟ نمیدونستم چی باید به بچه بگم. گلی اشکاشو پاک کرد و دست سامو گرفت. اینجا خونه ی آدماییه که یه روزی من و باباتو از این شهر بیرون کردن مامان جان. با حرف گلی تنم لرزید. ترسیدم که نکنه بخواد با پدر و مادرش هم همینطور دعوا را بندازه. درسته گلی حق داشت. اون واسه خاطر تعصبات همین خانواده بود که این همه عذاب کشیده بود. ولی دیگه گذشته ها گذشته. مصطفی با دست چند تا ضربه محکم به در کوبید. نگاه من اما روی صورت قرمز سام میخ شده بود. پسر نوجوانی که غرور و تعصب چشمشو کور کرده بود. طولی نکشید که در حیاط به دست دختر جوانی باز شد. همونجور که چادرشو جلو میکشید، نگاهش رو صورت تک تکمون چرخون و به گلی که رسید، شیرین لبخند زد و روشو کرد سمت حیاط. اومدن. دوباره نگاهش رو به گلی میخ کرد. خوب که دقت میکردم، ته چهره گلی رو داشت. شاید خواهر کوچیکترش بود. چند قدم فاصلش رو با گلی از بین برد و خودش رو انداخت تو بغلش. خاله گلی، بالاخره اومدی؟ اگه بدونید مامانم چقدر چشم انتظارتون بود. همیشه هم به من میگه زبونم به شما رفته. قلبم تو سینم بیقراری میکرد. نگران گلی بودم که چشماش دو میزد. خودمو بهش نزدیک کردم و کنارش ایستادم. مصطفی خندید و آروم گفت: عجب استقبال گرمی. دختر جوون دست باچه از گلی فاصله گرفت. ای وای، خاک بر سرم. به خدا خاله رو دیدم، هول شدم. سلام. اونقدر شیرین حرف میزد و خونگرم رفتار میکرد که نصف استرابم از بین رفت. گلی نگاهش به در حیاط بود. خوب میدونستم چقدر دلتنگ پدرشه و به روی خودش نمیاره. شاید اگه منم یه کمی تقصیر داشتم توی طرد شدن از خونه، الان یکم حس دلتنگی داشتم نسبت به مادرم. اما ماجرای من زمین تا آسمون با گلی فرق داشت. چند دقیقه بعد چند تا مرد و زن دویدن سمت در. از رفتارشون ترسیدم و نگران چشم دوختم به مصطفی که مهربون خندید و آروم لب زد: نگران نباش عزیزم. توی چشم به هم زدن کوچه پر شد از فامیلی که به خاطر گلی اون روز جمع شده بودن خونه ی آتا. زن حدوداً 50 ساله‌ای که دختر جوون مامان صداش میکرد یه جوری گلی رو بغل گرفته بود که انگار میترسید دوباره فرار کنه از دستشون. نگران نگاهشون میکردم که مصطفی لبه چادرمو کشید. بیا این طرف عزیزم. بذار راحت باشن. با اینکه دلم نمیخواست تنهاش بذارم، به حرف مصطفی گوش دادم و ازش فاصله گرفتم. نگاهم به جمعیتی بود که گلی رو دوره کرده بودن و به زبون ترکی که کما بیش متوجه میشدم چی میگن، قربون صدقش میرفتن. میدونستم الان گلی داره به چی فکر میکنه. به تمام اون سالهای تنهایی و غربت، به روزایی که حتی یکی رو نداشت تا بخواد درد دلش رو بهش بگه. این جمعیتی که حالا بعد از این همه سال دورش جمع شده بودن و قربون صدقش میرفتن و خدا رو شکر میکردن واسه سلامتیش، عین نوشداروی رستم بودن واسه سهراب. با دیدن این تصاویر یه قطره اشک چکید روی گونه‌ام که مصطفی گفت: گلی حتی اگه به ظاهرم ببخشدشون، ولی از ته دل نیست. عیبی نداره مصطفی. مهم اینه که اون پیرمرد و پیرزن چشم انتظار از دنیا نرن. نگاهمو دوختم به پیرمرد قد کوتاهی که تو چارچوب در حیاط ایستاده بود و به گلی نگاه میکرد و یاد خانبابا افتادم که چشم انتظار بچه‌هام از دنیا رفت. مصطفی راست میگفت.
اون لحظه‌ای که گلی چشمش افتاد به آمیرزا طاهر، حس کردم قلبم یکی در میون میزنه. یاد حرفاش میافتادم که میگفت آتام همیشه روی من یه حساب دیگه‌ای وا می‌کرد. من گل سرسبدش بودم. شایدم واسه همین علاقه شدیدش بوده که نتونسته با فرار گلی و سعید کنار بیاد. با برخورد دست مصطفی باشونم از فکر در اومدم. اونجا رو نگاه دیارا. رد نگاهش رو گرفتم و رسیدم به گلی که آتشو در آغوش گرفته بود. لبخند نشست رو لبام. از روزی که گلی رو شناخته بودم تا همین امروزش همیشه اون واسم هر کاری از دستش برمی اومد کرده بود. از روزی که وارد کاباره شدم و نذاشت چوب حراج بزنم به عفتم تا وقتی که بعد از 1 سال اندی برگشتم پیشش و کمکم کرد با سجلش برم حجره حاجی. و من بعدها فهمیدم که چقدر واسه خاطر گرفتن سجل از اسمال عذاب کشیده و خودشو تحت فشار گذاشته. یاد روزی افتادم که مصطفی رو رد کردم و اگه گلی نبود که حرف دلمو بهش بزنه، حالا شاید ما دوتا اینجا کنار هم نبودیم و من از داشتن مرد خوبی مثل مصطفی در کنارم محروم بودم. خوشحال بودم که تونسته بودم لااقل یه کاری واسش بکنم. اون روز نهار هممون مهمون خونه آمیرزا بودیم. خانواده گلی یه خانواده شلوغ و پرجمعیت بوده. اون روز گلی تک تک اجزای صورتش میخندید. آنا کنار گلی نشسته بود و دستشو سفت تو دستش گرفته بود. انگار که میترسی دوباره از دستش بده. سام اولش خیلی باهاشون سخت ارتباط برقرار کرد. ولی این خانواده اونقدر خونگرم و مهمون نواز و خوش رو بودن که حتی منی که هیچ نسبت خونی باهاشون نداشتمم کنارشون احساس راحتی میکردم. بعد از ظهر بود که مصطفی اشاره کرد بلند شیم. آنا اجازه نداد گلی از کنارش جنب بخوره و بهار و امیدم اونقدر پیش بچه‌ها بهشون خوش گذشته بود که حاضر نبودن با همون بیان. دیارا ما اینجا میمونیم تا شما برید خریدتون رو بکنید و برگردید. خندم گرفت. انگار نه انگار این گلی همون آدمی بود که به زور آوردیمش اینجا. همراه مصطفی راهی بازار شدیم و من دیگه همه ی حواسمو سپرده بودم به مصطفی که با ذوق حلقه های توی طلا فروشی رو نشونم میداد. یه جفت حلقه رینگی ساده و یه کت و دامن شیری رنگ با روسری طلایی و چادر سفید و کت و شلوار مشکی براق دومادی شد تموم خریدمون. با اینکه بدون بچه‌ها و گلی یه لقمه غذا هم از گلوم پایین نمیرفت، اما درخواست مصطفی رو رد نکردم و همراهش راهی کبابی توی بازار شدیم. پشت میز چلو کبابی که نشستیم، مصطفی زل زد تو چشمام. میگم دیارا، هیچ میدونی بعد از این همه سال عاشقی این اولین بار تنهایی اومدیم بیرون؟ تفلک راست میگفت. هیچ وقت نشده بود که دوتایی با هم جایی بریم. تمام دیدارای یواشکی و پنهون از چشم بچه‌ها هم تو مسیر کارگاه تا خونه توی ماشین اون بود، نه جای دیگه. درسته که من تو تمام اون سالها بچه‌هامو بهونه می‌کردم و هیچ وقت باهاش تنها نمی‌رفتم بیرون، ولی ته دلم معذب بودم واسه خاطر اسمی که به عنوان شوهر تو سجلم نشسته بود. اون کبابی که اون روز دوتایی با هم خوردیم، طعمش هنوزم که هنوزه زیر دندونمه. اون شب وقتی رفتیم سراغ گلی و بچه‌ها، گلی خبر داد که شبو میخواد کنار خانواده‌اش بمونه. با اینکه خودم خواسته بودم که برگرده پیش خانواده‌اش تا بعد از ازدواج من احساس تنهایی نکنه، ولی بازم دلم گرفت. بالاخره آخر هفته شد و مراسم ما قرار بود برگزار بشه. نگاهی با آینه شمدون نقره روبروم انداختم. آینه شمدونی که حاج خانم شخصا خودش خریده بود و با خودش این همه را از شهرمون آورده بود. بالای سفره عقدی که گلی با عشق واسم چیده بود نشسته بودم و منتظر مصطفی بودم. سعی می‌کردم اما به صدای پچ‌پچ مهمونایی که دور تا دور اتاق نشسته بودن توجه نکنم. از صبح یه بغض سنگین نشسته بود تو گلوم. اینکه خونه پر بود از فامیلای مصطفی، اما من جز گلی و خانواده‌اش کسی رو نداشتم، دلمو به درد می آورد. تازه باز خدا رو شکر که خانواده گلی بودن، وگرنه من جز گلی و 3 تا بچه‌ها هیچ کسی رو نداشتم. با صدای یا الله گفتن مصطفی و حاجی خودم رو جمع جور کردم و چادرمو جلوتر کشیدم که گلی خودش رو کنارم جا داد. هی دیارا، یادت نره چی گفتم و خطبه رو که خوندن پاشو لگد کن، بذار حرف تو بچربه بهش. لبخند نشست رو لبام. چی داشت تو صداش که با 4 کلم حرف ساده یهو حالمو زیر و رو میکرد. لطفاً زن بیوه و 2 بخته تو اتاق عقد نباشه. با این حرف آج خانوم انگار یکی یه سطل پر از یخ رو سرم خالی کرد. توی اون جمع جز گلی کسی بیوه نبود. تا خواست از جاش بلند بشه و از اتاق بره بیرون، اما دستشو چنگ زدم. تو رو خدا تنهام نذار. مظلوم نگام کرد و گفت اما آخه میترسم. با نشستن مصطفی روی صندلی کنار دستم، گلی حرفشو نصف نیمه رها کرد. میدونستم از حاج خانوم نمیترسه. ترسش از سایه انداختن بخت سیاهش روی زندگی نوپای من بود. ولی من از هیچی نمیترسیدم، چون اعتقادی به این حرفا نداشتم. گلی کم زحمت نکشیده بود واسه حال الانم.
نگاه چپ چپ حاج خانومو از زیر چادر حریر سفیدم میدیدم، ولی میدونستم واسه حضور حاجی مرتضی دیگه سکوت میکنه و چیزی نمیگه. قرآن پیش رومو باز کردم. همون قرآنی که گلی با اولین درآمدش از خیاطی کردن خریده بود و حالا هدیه‌اش کرده بود به من و داده بود دستم. حاله از چشمامو پوشونده بود و نمیتونستم آیه های قرآن رو ببینم. صدای ملا اما تو گوشم میپیچید و خواهر مصطفی که جواب ملا رو میداد. عروس رفته گل بچینه. صورت صدیق شده ی مصطفی رو از تو آینه نگاه کردم. چقدر تغییر کرده بود. صورت صافش از شرم و حیا و خجالت خیس عرق شده بود. پشیمون شدم از اینکه به حرف گلی گوش ندادم و اجازه ندادم سرخاب سفیدا به بیشتری نثار صورتم کنه. و بالاخره صدای ملا پیچید تو گوشم که واسه بار آخر ازم سوال میکرد میخوام همسر مصطفی بشم یا نه. بغض تو گلومو به زور قورت دادم. چشمامو بستم و تو دلم از زحمتی که یه بار سر خاکشم ازش اجازه گرفته بودم دوباره اجازه گرفتم و لب باز کردم و گفتم با اجازه همه بزرگترای جمع، خصوصا حاجی مرتضی و آبجی گلی. بله. اینو گفتم و کل مجلس یهو شروع کردم به کل کشیدن و دست زدن و من میون شادی جمعیت بالاخره بعد از سالها به مصطفی رسیدم و شرعاً و قانونا شدم زنش. و اینطور بود که اواخر شهریور ماه سال 51 من و مصطفی به عقد هم در اومدیم و شدیم مونس و همدم هم. از اون روز خاطرات تلخ و شیرین زیادی به خاطرم مونده. از حرفای نیشدار حاج خانم تا نگاه‌های دلگرم کننده و عاشقانه مصطفی. مهمونا بعد از خوردن شام عروسی تک تک بهمون تبریک گفتن و هدیه‌هاشون رو دادن و رفتن. اونقدر این مدت اعتماد به نفسم و به خاطر حرفای حاج خانم از دست داده بودم که دائم احساس می‌کردم در مقابل مصطفی خیلی کمم. تقریباً آخرای شب بود و جز خانواده مصطفی و گلی و بچه‌ها کسی خونه آنها نمونده بود. حاجی دستمو گرفت و تو دست مصطفی گذاشت. بابام جان، این پسر نور چشمه خانواده است. خوب هواشو داشته باش. وقتی روی جفتمونو بوسید و از اتاق زد بیرون، بغض گلومو گرفت. پشت سر حاجی باقی خانواده‌شم با همون خداحافظی کردن و رفتن. دلم گرفته بود. چرا من یه پدر نداشتم که حالا منو بسپره دست دومادش و بگه مواظب نور چشمان باش. حالا دیگه نوبت گلی بود. با چشمای خیس اشک گرفتم توی بغلش. دیارا، واسه آرزوی بهترینا رو دارم. امیدوارم در کنار مصطفی اونقدر غرق خوشی و خوشبختی باشی که غم هیچ وقت سراغت نیاد. همونطور که تو بغلش بودم خدا رو واسه داشتنش شکر کردم. انگار که خدا گلی رو جای تموم نداشته هم بهم داده بود. منو از خودش جدا کرد و با صورت خیس از اشک زل زد به مصطفی. پسر حاجی، این دختر من خیلی سختی کشیده ها. نمیخوام دیگه تو زندگی خم به ابروش بیاد. پس خوب حواستو جمع کن. میونه اشک و گریه خندیدم. مصطفی دستشو با خنده روی چشمش گذاشت. ای به روی چشم گلی خانم. گلی دست بچه‌ها رو گرفت و قبل از اینکه اعتراضی کنم با خودش کشون سمت حیاط. من بچه‌ها رو با خودم میبرم خونمون. شما هم راحت باشین. با بسته شدن در حیاط مصطفی نفس عمیقی کشید که باعث خندم شد. میدونستم چه اضطرابی رو تحمل میکنه واسه خاطر حاج خانم. اوف، بالاخره تموم شد دیارا. به خدا جونم به لبم رسید. کتش رو از تنش در آورد و اومد نزدیکم وایساد. چادرم آروم از روی سرم بلند کرد و منو در آغوش کشید. و همینطور که سرمو میبوسید گفت باورم نمیشه دیارا. باورم نمیشه بالاخره ملهم شدیم. تو آغوشش به چنان حس آرامشی رسیده بودم که باور نمیکردم. آرامشی که سالها ازش دور بودم. واسه خاطر عوض کردن لباسم از آغوشش در اومدم و نگاهی دور تا دور خونه انداختم. خونه‌ای که مصطفی از قبل حسابی نونوارش کرده بود و نقاشی کرده بود و وسایل نوعی که به سلیقه من خریده بود و با کمک گلی چیده بود از خونه آنا یه خونه دیگه ساخته بود. روبروش وایسادم و دستشو تو دستم گرفتم. خیلی ازت ممنونم مصطفی. خیلی زیاد. اونقدری که نمیتونم به زبون بیارم. دوباره منو محکم تو بغلش گرفت و خندید. حتما که نباید به زبون آورد. گاهی وقتا چشمای آدمو حرف میزنه. مثل الان که اون چشمای قشنگت داره داد میزنه چقدر منو دوست داری. خجالت زده سرمو بیشتر از قبل به سینش فشار دادم و گوش دادم به ضرباهنگ قلبش که چقدر آروم و ملایم مینواخت. دیارا، دست به جنبون دختر. اینجور که تو لفتش میدی به شب میخوری ما. همونجور که چند دست لباس تو ساک میچپوندم داد زدم. هولم نکن مصطفی. یه چیز جا میمونه ها. دیشب مصطفی بهم گفته بود ناز کرده همه چی به خیر و خوشی تموم بشه و به هم دیگه برسیم بریم پابوس آقا. روم نشد بهش بگم دلم میخواد بچه‌ها من باشن. با اینکه دلم پر میکشید واسهشون دندون رو جیگر گذاشتم.
تا همین اول کاری نشه حرف هاش خانم و بار بچه‌های من نیفته رو دوش مصطفی. اوف دیارا، به خدا خیلی وسواس به خرج میدی. ظهر شد. آخرین لباسو تو ساک گذاشتم و زیپشو کشیدم. آهان، تموم شد. چرا اینقدر غر میزنی آخه آقا دومات؟ با تعجب نگام کرد و گفت چجوری اون همه لباسو تو این یه ذره کیف جا دادی؟ جا شد دیگه. مگه چقدر لباس میخوای؟ دیارا جان، مشهد هوا سرده. واسه بچه‌ها لباس گرم بردار. بذار اون ساک بزرگه رو بیارم. احساس میکردم گوشام اشتباه شنیده. این آدمای گیج و منگ نگاش کردم. ساک دستی بزرگو که جلوی صورتم گرفت. با صدای لرزون لب زدم. یعنی بچه‌ها رو هم ببریم مصطفی؟ پس چی؟ معلومه که میبریم. ما یه خانواده ایم. هرچه سعی کردم اون قطره اشک لجباز نچکه روی گونه ها موفق نشدم. مصطفی حال روزمو که دید اومد نشست کنارم و بغلم گرفت و همونطور که سرشو توی موهام فرو برده بود گفت نکنه عروس خانومه واسه اینقدر دست میکرده. هان، من روزی که تو رو انتخاب کردم میدونستم بچه داری. به خودش قسم قد بچه‌های خودم میخوامشون. اصلا با بچه‌های تو حس پدرانه چند ساله که تو وجود من روشن شده. بدون اینکه هنوز واقعا پدر شده باشم. سرمست و خوشحال وسایل سفر رو بار زدیم و راهی خونه گلی شدیم. بچه‌ها رو برداشتم و بعد از خداحافظی از گلی و سام راهی مشهد شدیم. و نگم از حس و حال اون روزم که چقدر خوشحال بودم و خدا رو شکر می‌کردم که مردی مثل مصطفی رو در مسیر زندگیم قرار داده بود. مردی که مرد و مردونه 7 سال آزگار به پام نشسته بود و اونقدر تلاش کرد تا آخر سر به هم رسیدیم. من دیارام، متولد سال 1324. حالا که دارید سرگذشت منو میشنوید، من در آستانه 80 سالگیم و تو تبریز زندگی میکنم. مصطفی همسر بی‌نظیری که خدا به من هدیه داد 85 سال رو رد کرده، اما به خاطر کهولت سن کمی توی راه رفتن مشکل داره و دیگه تقریبا خونه نشین شده. من و مصطفی 5 تا بچه داریم. بهار و امید، محمد حسین و مبین و محبوبه. بچه هایی که به داشتنشون افتخار میکنیم. بچه هامون همه سر و سامون گرفتن و سر خونه زندگی خودشونن. بهار و امید و محمد حسین پدر بزرگ مادر بزرگ شدن و من و گلی تا همین 6 سال پیش که ناغافل گلی یه شب خوابید و دیگه صبح از خواب پا نشد با هم رفیق گرما به گلستون بودیم. گلی تو تمام سالهای زندگیش همسایه پسرش سام بود. سامی که با دختر داییش آیدا ازدواج کرده بود و خدا رو شکر زندگی خیلی خوبی داشت. گلی هم از عروسش و زندگیش راضی بود و تا آخرین روزی که چشم از این دنیا بست سعی کرد تو مسیر درست قدم برداره و همیشه واسه من مثل یه مادر بود، مثل یه خواهر بزرگتر. حتی جای پدر و برادرم رو هم خودش پر کرده بود. درست زندگی من فراز و نشیب زیادی داشت، اما خداوند انسانهایی رو در مسیرم قرار داد که یکی از یکی بهتر بودن. اول از همه احمدی که منو از اون منجلاب نجات داد. بعد از اون حاجی مرتضی که تو سخت‌ترین شرایط زندگیم عین دختر خودش بهم نگاه کرد و دستمو گرفت و همینطور گلی که اگه نبود معلوم نبود چه بلایی سر من میومد. گلی که یه مادرانه کنارم بود و جای خالی مادرمو واسم حسابی پر کرده بود و در آخرم مصطفی که برگ برنده من تو این زندگی بود که با بودنش نه تنها واسه من همسر فوق‌العاده‌ای شد بلکه واسه بچه‌هام هم جای خالی احمدو اونطوری پر کرد که اونا هیچ وقت کم بود احمدو احساس نکردن. به امید روزی که هیچ خانواده‌ای چتر حمایتشونو از سر بچه‌هاشون بر ندارن. به امید روزی که نگاه جامعه به زنای بیوه اینقدر بد نباشه و زنهای بیوه و مطلقه هم بتونن مثل مردم عادی از حق و حقوقی که باید برخوردار باشن بدون ترس از نگاه شماتتبار جامعه. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.